یعنی دیگه حالا توافقی که انجام شده با اجازه همشون آقا مهدی اگر مشکلی نیست شروع بکنیم. بس بسم الله. خدمتتون استفاده می‌کنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین ثم الصلاة و السلام علی سیدنا و نبینا حبیب اله العالمین ابو القاسم المصطفى محمد و علی اهل بیت الطیبین الطاهرین المعصومین المنتجبین. بحث ما در این مباحثه قرار هستش که درباره جواز تشکیل حکومت در عصر غیبت باشه. من اول کار میخوام که چند تا سوال جواب کوتاه با هم دیگه انجام بدیم، فقط به خاطر اینکه عقاید همدیگه دستمون بیاد تا بعد اونها رو بتونیم نقد بکنیم. اول صحبت حالا همینجا یه سوال اساسی که در نظر من هست و عقیده شما رو دربارش نمیدونم و بپرسم، شما هم لطف کنید به من بگید شما ظهور رو امری تحصیلی میدونید یا حصولی میدونید؟ اینو اگر اولش جواب بدید تا عقیدتون رو بدونیم ممنون میشم. تشریف دارید؟ صدا میاد؟ سلام علیکم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. این سوال ما به بحث مربوط نمیشه. من به ظهور امام عصر جلاله تعالی فرجه شریف اعتقاد دارم. اصلا چطور ربط پیدا نمیکنه؟ ما قرار درباره جواز تشکیل حکومت صحبت کنیم. اگر شما این رو امری حصولی بدونید یه اعتقاد پیش میاد، امری تحصیلی بدونید یه اعتقاد دیگه پیش میاد. خب شما بگو منظورت از تحصیلی و حصولی چیه تا من جواب بدم. منظور من رو که هر کسی که حالا یه 4 تا در واقع خونده باشه میدونه. منظور از امر حصولی یعنی خودش حاصل میشه، حصولی حاصل میشه. اما منظور از تحصیلی یعنی باید شما یک مدارجی طی کنی، یک در واقع مقدماتی طی بکنی، یک سری کارهای انجام بدی خود شما به عنوان یک منتظر تا اینکه این امر حاصل بشه. شما قائل به کدوم یکیشون هست؟ من اگه منظورت مقدمه سازی برای ظهور هستش، من چنین چیزی رو در احادیث جزو وظایف عصر غیبت ندیدم. ولی اگه منظور دعا هستش، دعا ظهور رو نزدیکتر میکنه. بعد احیا اگه ما به وظایفمون در عصر غیبت توجه کنیم، خب به تبع یعنی احیای امر اهل بیت علیهم السلام و اون وظایفمون رو انجام بدیم، خب احیای امر کنیم و دین رو نشر بدیم، شیعه بیشتر بشن، خب به تبع ظهور هم نزدیکتر میشه با دعای ما. ولی مقدمه سازی برای ظهور رو قبول ندارم. خب اصلا ما الان درباره مقدمه سازی صحبت نکنیم. کلا گفتم آیا قائل به این هستی که یک سری افعال باید انجام شه؟ حالا این افعال از نظر شما شاید دعا باشه، از نظر من شاید مثلا مقدمه سازی باشه، کار نداره. قائل به این هستید یا خیر؟ یک سری جواب دادم. اسم سوال دوم. من سوال کنم؟ الان شما چند تا سوال می‌خواید بپرسین؟ یه چند تا سوال. اینا سوال جواب کوتاه دیگه. سوال جواب کوتاه انجام میدین، عقاید دست هم بیاد، بعد منم در خدمتتون هستم سوالاتتون رو جواب میدم. حالا در یک سوال دیگه، چون من در مورد شما یک مطلبی شنیدم این رو میپرسم، شما تمام روایت کتاب کافی شریف رو قبول دارید؟ خب ببینید این بحثا، شما برین رو موضوع اصلی. ببینید این بحثا، ببینید من شیعه اثناعشری ام. خب شیعه اثناعشری ام. شما میتونی به من تحصیلات منو بپرسی، قد منو بپرسی، فلان منو بپرسی، این چیزا من موظف نیستم جواب بدم. شما برو رو بحث اصلی. اگه سوال جواب بدید چون باید مبانی همدیگر بدونیم برای بحث. نه من شیعه 12 امامی برادر، شیعه 12 امامی هم تابع ثقلین هستم. خب متوجه شما فرار از جواب دیگه، چون خب شما فرار از جواب حساب کن، دیگران قضاوت میکنن. اگه سوال ندارین من سوال شروع کنم. ببخشید عذرخواهی میکنم. من 5 تا سوال یادداشت کردم، اینا رو میخوام بپرسم. حالا هر کدوم خواستید جواب بدید. هر کدوم در موضوع سوال کن. چشم در خدمتم. هر سوالی باشه. همشون درباره موضوع هست. بفرما. سوال بعدیم، شما قائل به تطبیق نشانه‌های ظهور هستید یا نه؟ میگم مثلا سوالات جالب نیست سوالاتت. قائل به تطبیق. ببین داریم صحبت می‌کنیم، عقاید همدیگه دستمون بیاد. خب نه ببین ورده بزرگوار، شما اگر یک عقیده‌ای در اصل ظهور هستی باید جواب بدی.
ببینین قائل به تطبیق سوال مفهوم زیاد نیست. من میگم اصلا سوالات جالب نیست. من شروع میکنم سوال، شما یک سوال کردی، بنده سوال میکنم، حدیث کل رایه رو میخونم. بخون من کل شما. رایه، ببین شما سوال کردی، لیست بعد قرار شد یک سوال شما یک سوال من. خب حالا من حدیثمو میخونم، شما جواب بده. شما بخون. ببینین خب باشه. لطفا در موقعی که من دارم صحبت میکنم خواهشاً صحبت نفرمایید. اگه میخوایم بفرمایید اجازه بگیریم ممنون میشم. ببینین من حدیث شریف حدیث کل رایه که حدیث بسیار معتبری هستش، در کتب بسیار معتبر شیعه تکرار شده. من بنده خودم غیبت نعمانی رو داشتم که چند بار در اون کتاب تکرار شده بود. الان متن حدیث رو میخونم و با ترجمه و با منبعش میگم، شما پاسختون رو فقط به من بگین. کل رایت ترفع قبل قیام القائم عجل الله تعالی فرج الشریف و صاحبها طاغوت یعبد یا یعبد من دون الله عز وجل. ترجمه: هر پرچمی که قبل از ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف بلند بشه، پس صاحب آن پرچم طاغوت هست که غیر از خداوند متعال را میپرستد یا غیر از خداوند متعال پرستیده میشود. طاغوت به معنی سرکش یا شیطان ترجمه میشه، یعنی یک انسان سرکش یا شیطان ترجمه میشه. یعبدو رو میتونیم یعبدو هم بخونیم چون حرکات نمیذاشتن، به خاطر همین به دو صورت ترجمه میشه که غیر از خداوند متعال را میپرستد یا غیر از خداوند متعال پرستیده میشود. اسناد حدیث: کافی شریف جلد 8 صفحه 452، وسائل الشیعه جلد 15 صفحه 52، بهارالانوار شریف جلد 52 صفحه 143. این حدیث بسیار معتبره، علما هم تاییدش کردن. جواب شما رو میخوام بدونم که اینکه کل حکومت‌های قبل ظهور در این حدیث شریف طاغوت نامیده شدند، خب که بعضی آمدن گفتن نمیدونم فلان حکومت طاغوت، ما طاغوت نیستیم. حالا شما جواب بده. تمام شد. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. بعد اینکه شما از کجا گفتید این دارم صحبت کنم، مثل خودم مثل بنده لطف کنید سکوت کنید تا آخر بحث. از کجای شما این روایت از کلمه رایه کل حکومت ها رو برداشت کردید؟ این اولا. کلمه رایت در این حدیث شریف، بله این حدیث شریف ما هم قبول داریم، اطلاق به کسانی است که ادعای امامت دارند. دلیل اول در همون کافی شریف جلد 8 صفحه 295 انتشارات تال اسلامیه، همین روایت به زبان و لسان مبارک امام باقر مقید شده به پرچم‌های زلالت. خب در همین کتابش کافی شریف این پرچم‌های زلالت در همون توضیح میده کیا هن؟ عمر و ابوبکر و امثال اینها که ادعای جانشینی دارن. این اول. دوما ما این قاعده رو داریم، شما اگر در یک موضوعی حدیث مطلقی داشتید و در موضوع دیگر و در همون موضوع رفتید حدیثی مشابه با همون مضمون پیدا کردید که اون رو مقید کرده بود، همون حدیث مطلق رو هم حمله بر اون مقید میکنه. این اولا. بنابراین طبق همون کتاب کافی شریف این حدیث اطلاق به کسانی میشه که ادعای امامت کنند. اگه شما فرمودید کتاب غیبت نعمانی داشتید، خب بسم الله، اگر توی همون کتاب بابی رو که این حدیث توش اومده نگاه بکنید، باب ما روی فی من ادعی الامامه و من زعم انه امام و لیس به امام، این روایت توی این باب اومده. یعنی خود جناب نعمانی که شاگرد مرحوم کلینی بوده، در جمع‌آوری کتاب کافی دستیارش بوده، خود ایشون روایت رو توی این باب آورده. یعنی برداشت این جناب نعمانی از این روایت این بوده که هر کس ادعای امامت کنه و امام نباشه همون صاحب در واقع همون پرچم‌های زلالت حساب میشن، که روایتش رو توی در واقع کافی شریف همون جلد 8 صفحه 295 خوندم. دلیل سوم این هست، شما قید در واقع قبل قیام قائم آوردید.
اگر قبل قیام قائم صحبت میکنید، پرچم یمانی هم میشه جز همون پرچم هایی که قبل قیام قائم برافراشته شده. خب در حالی که ما حدیث داریم، روایت داریم که پرچمی هدایت یافته تر از پرچم یمانی در آخر زمان نداریم. اگر که اینطور هست، شما در واقع با این قید قبل قیام قائم کار خراب میشه. این برداشت شما از این روایت یه درست نیست. تا اینجا رو صحبتشو بکنیم، من دلایل دیگم تا دلتون بخواد دارم صحبت کنید تا من ادامهش رو بدم. خسته نباشید. شما گفتین رایت از کجا معلوم که حکومت باشه؟ خب رایت به معنای پرچمه دیگه. شما به من بگو که رایت به معنای حکومت نیست، ذهن انسان حکومت برداشت نمیکنه، بفرمایید چی برداشت میکنه در وقت خودت؟ خب این حکومت ما هم که پرچم داره دیگه، شما نمیتونی منکرش بشی. بعد گفتی ادعای امامت، بعد در کافی جلد 8 صفحه 295 گفتی که پرچم‌های زلالت از حدیث رو که نیاوردی. خب ما فرض میکنیم که حرف شما درست باشه. گفتی پرچم‌های زلالت. خب شما میتونی ثابت کنی که همه پرچم‌هایی که قبل از ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریف هست، همه پرچم‌های زلالت نیست طبق این حدیث؟ حدیث داره میگه آره هر پرچم زلالتی بلند بشه. خب از کجا معلوم که در این حدیث همه پرچم‌ها منظور نیست؟ در همین حدیثی که میگه هر پرچم زلالتی بلند بشه، خب به فرض صحت حدیث، شما که حدیثو که ندادی، به فرض صحت اون حدیثی که شما میفرمایی، ما میگیم از کجا معلوم همه پرچم ها رو زلالت ندونسته باشه؟ بعد گفتی که حدیث در مورد اینه که عمر ابوبکر ادعای جانشینی داشتن، خب در مورد اونهاست. بعد گفتی که ادامه حدیث اینو میگه. خب ادامه حدیث اینو میگه، شما که سندی ندادی، کو مدرکی ندادی، منبعی ندادی، کو حدیثو که نذاشتی، ادعا کردی. من اصلا موظف نیستم به این ادعای تو جواب بدم. شما چون من ادامهشو اصلا شک دارم که باشه. بعد شما این شخصی که حاکم ما شد، خب این شخص ادعای جانشینی نداشت، ادعای جانشینی نداشت، خب ادعای اختیارات نداشت، ادعای اختیارات کامل پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم رو نداشت، داشت. خب ادعای جایگاه رو نداشت، داشت. بعد گفتی که منظور از حدیث کسایی که ادعای امامت داشتن. خب اینو که نیاوردی. بعد گفتی که کافی شریف آورده تو باب منزعم انه امام و لیس به امام. خب به فرض که شما که باز دوباره اینجا منبعش رو که ذکر نکردی، حالا ما میگیم فرض کنیم منبعش هم درست باشه، آیا بابهای کافی رو ما ملاک میتونیم قرار بدیم؟ احادیث کافی رو ملاک قرار میدیم. ما بابها، باب بندی کتاب شریف کافی رو شما میتونیم ملاک قرار بدی؟ بعد کسی که حاکم بر ما هست، بر ما بود، این حکومت رو تشکیل داد و این حکومت فعلی رو ادعای امامت داشت یا نداشت، میخوای روی این بحث میکنیم. شاید شما بگی آقا خروج از بحثه، من میخوای رو همین موضوع بحث کنیم. بعد گفتی که قیام یمانی قبل از ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریفه و هدایت یافته و تایید شده هست. پس این حدیث زیر سوال میره، چون این حدیث گفته کل رعایتا قبل کل پرچم‌های قبل ظهور. خب این قید، ببینین این شما متوجه حدیثا رو درست کنار هم نذاشتین. ببینین قیام ها وقتی که میگیم تا قبل ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه شریف باطلن، منظور چیه؟ منظور اینه که تا قبل از خروج سفیانی ملعون حرامن، بعد خروج سفیانی ملعون حلال میشه قیام. خب یمانی هم قیام میکنه ولی همزمان با خروج سفیانی که خارج میشه 9 ماه قبل از ظهور. سفیانی 9 ماه قبل از ظهور خارج میشه. یمانی و سفیانی و خراسانی هر سه همزمان با هم در یک روز، شاید هم در یک لحظه، با هم مثل سه اسب مسابقه در حدیث آمده حرکت میکنن. هیچ پرچمی هم هدایت یافته تر از یمانی نیست. خب این حدیث میگه چی؟ یعنی بعد خروج سفیانی همه قیام ها حلالن، قبل خروج سفیانی قیام ها حرام میشن.
این توی 9 ماه قبل ظهور، یعنی بعد خروج سفیانی ملعون، همه قیام ها حلالن. شما استدلال کردی به قیام یمانی که اینجا استدلالت باطل میشه. من حدیث ها رو بیان میکنم. ببینین کتاب غیبت نعمانی باب 18 خروج سفیانی لعنت الله علیه قبل از قیام حضرت ولی امر عجل الله تعالی فرجه الشریف، آنچه درباره سفیانی لعنت الله علیه رسیده و اینکه امر او از حتمیات است و نیز این که او پیش از قیام قائم عجل الله تعالی فرجه الشریف خواهد بود. حارث همدانی از امیرالمومنین علیه السلام روایت کرده که آن حضرت فرمودند مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف دارای چشمانی است که سیاهی آن فرو افتاده، شاید مخمور و موهای تابدار است و بر گونه‌اش خالی است. مبدأ او از سوی مشرق است و چون چنان شود سفیانی لعنت الله علیه خروج کند و به اندازه دوران بارداری یک زن که 9 ماه است حکومت خواهد کرد. در شام خروج می‌کند و مردم شام به او گردن می‌نهند، جز چند طایفه از آنان که بر حق پایدار هستند. خداوند آنان را از خروج به همراهی او نگه می‌دارد و با سپاهی بسیار به مدینه می‌آیند تا آنگاه که به دشت مدینه وادی بیدا منظور می‌رسد. من اینو تموم کنم. خداوند او را به زمین فرو میبرد و این همان فرمایش خدای عزوجل است که در کتاب خود که ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت ولا اخذوا من مکان قریب، و اگر ببینی آنها را در حال مرگی سخت پر عذاب آن هنگامی که هراسان باشند، پس هیچ عذابی از آنان فوت نشود و از مکانی نزدیک زیر پاهایشان گرفتار میشوند. هشام ابن سالم از امام صادق علیه السلام روایت کرده که آن حضرت علیه السلام فرمودند یمانی و سفیانی لعنت الله علیه همچون دو اسب مسابقه هستند. منبع غیبت نعمانی صفحه 422 423، تالیف ابن ابی زینب محمد ابن ابراهیم نعمانی، ترجمه محمد جواد غفاری، چاپ انتشارات صدوق، چاپ دوم 1376 هجری شمسی 1418 هجری قمری. تمام. خب بس تموم شد. بله. اول اینکه من کی گفتم حدیث زیر سوال میره که شما میگفتید حدیث زیر سوال میره؟ گفتم برداشت شما زیر سوال میره. این یک. دو، قرار شد بحث مصداقی نکنیم که بلافاصله زدی جاده خاکی بحث مصداقی کردی، این هیچ میذاریم کنار. اما اینکه گفتی روایت من نمیدونم درست یا نه، بلافاصله فرستادمش تو گروه، از روش هم میخونم، خوب گوش کن. عن زكريا النقاص عن ابي جعفر قال سمعته يقول الناس صاروا بعد رسول الله بمنزلة من اتبع هارون ومن اتبع عجلة وإن أبا بكر دعا فأبى علي عليه السلام إلا القرآن وإن عمر دعا فأبي علي إلا القرآن وإن عثمان همینجوری میاد تا آخر، یکی میگه دعا و آخرش میگه چی؟ میگه و من رفع رایت زلالتن فصاحبها طاغوت. روایت چه توی همون چیز فرستادم. زکریا نقاص میگه از امام باقر شنیدم مردم پس از رحلت رسول خدا همانند کسانی شدند که جمعی از هارون و گروهی از کوسا پیروی کردند و همانند ابوبکر مردم را به خویش دعوت کرد و علی علیه السلام جز به قرآن عمل نکرد و عمر همچنین مردم را دعوت کرد و علی جز به قرآن عمل نکرد. همینطور عثمان و میاد تا آخر و تا هنگام ظهور دجال هیچ کس نیست که مردم را به خویش دعوت کند جز آن که پیرو پیدا کند و هر کسی پرچم گمراهی برافرازد سرکش باطل است. اینجا صراحتا اون بحث پرچم رو محدود در پرچم‌های ضلالت کرده و کسی که ببخشید میتونید ترجمهشو میتونی در گروه بذاری؟ ببخشید ترجمهشو خوندم، حالا باز تو گروه هم میذارم بفهم. خب پس یه بار دیگه اگه ترجمهشو نمیخوای بذاری یه بار دیگه ترجمهشو بخون. الان ترجمهشو گذاشتم. خب الان این یک قرینه برای اینکه منظور کسانی هستند که دعوت به خود میکنن و اونها صاحب پرچم‌های ضلالت. دلیل دوم حدیث امام صادق علیه السلام درباره زید که چی میگه؟ امام صادق میگه ولا تقولوا خرج زید فان زیدا کان عالما کان صدوقا ولم يدعكم الی نفسه. یعنی چی؟ یعنی شما را به سوی نفس خودش دعوت نکرد، به سوی خودش دعوت نکرد. این قرینه دوم. به همین خاطر که زید در نزد شیعه علیرغم وجود تمام روایات متناقض که همه ما خوندیم ممدوحه، همونطور که علامه مجلسی میگه. علامه مجلسی هم همین حدیث رو حسن اعلام میکنه توی مرآة العقول. باز میخواید من لینک مرآة العقول هم میذارم، لینک همین حدیث هم میذارم. صحیح قرار شد وارد نشید. این لینک اول
اومد. بعدی لینک حدیث، لینک حدیث که برای زید خوندم، این هم دوم. خب قرینه سوم برای این دقیقا همون حرفی که امام صادق ما درباره یمانی صحبت کردیم دیگه. شما گفتی که همه چی، آیا شما میتونی ثابت کنی همه پرچم ها ضلالت نیست؟ اول اینکه شما باید ثابت کنی همه پرچم ها ضلالته، چون من مقید آوردم که فقط کسایی که به خودشون دعوت میکنن پرچم ضلالته. این یک. حالا ما میایم همون روایت در واقع پرچم یمانی که هدایت یافته ترین پرچم هست رو میخونیم. دلیل اول توی متن حدیث چی آورده لیس فی الرایات رایتون اهدا من رایت الیمان. یعنی چی این اهدا؟ یعنی چی؟ یعنی هدایت یافته تر. اسم تفسیر یعنی چی؟ یعنی اینکه شما پرچم های هدایت دیگری دارید ولی پرچم یمانی هدایت یافته تر از بقیه است. این دلیل اول. دلیل دوم، معصوم چرا پرچم یمانی پرچم هدایته و هدایت یافته تره؟ یه رایتون هدا لانه یدعو الی صاحبکم، چون شما رو دعوت به صاحبتون میکنه، نه دعوت به خودش. برعکس اون احادیث قبلی که میگفت دعوت به خودشون کردن، برای همین طاغوت شدن. الی آخر حدیث. آخر حدیث هم میگه خب بذار ادامهش بخونم، حدیث رو کامل بخونم. لیس فی الرایات رایتون اهدا من رایت الیمان هی رایتون هدا لانه یدعو الی صاحبکم فاذا خرج الیمانی حرم بیع السلاح. یعنی چی؟ یعنی دیگه حرام میشه فروش سلاح به مسلمان ها. چرا؟ منظور از این هستش که باید سلاح ها رو رایگان در اختیار مسلمان ها گذاشت، بس که این قیام اهمیت داره. و کل مسلم و اذا خرج الیمانی فانحز الیه فان رایته رایت هدا ولا یحل لمسلم ان یتلو علیه. این خود ریزه، باید بزرگترش کنم به دقیق بخونم. ولا یحل لمسلم یلتوی علیه فعل ذالک فهو من اهل النار. میگه بر هیچ مسلمانی جایز نیست که بر علیه او خروج کنه یا با او مخالفت کنه، اصطلاح دقیق ترش. فمن فعل ذالک فهو من اهل النار، و هر کسی این رو انجام بده از اهل ناره. چرا؟ لانه یدعو الی الحق و لا طریق مستقیم. امام داره اینجا معیار به تو میده. هر کس یدعو الی صاحبکم، هر کس به شما رو به صاحبتون دعوت کرد، و لانه یدعو الی الحق، و هر کس به حق دعوت کرد و به طریق مستقیم دعوت کرد، میشه پرچمش میشه پرچم هدایت. این دلیل عقلی هم داره. شما نمیتونی بگی مثلا بعد از امام دیگه هیچ پرچم، هیچ کسی هیچ حقی نبود تا الی آخر زمان. خب اون امتایی که این وسط بودن، امتهای وسط، چه گناهی کردن که نباید هیچ پرچم هدایتی داشته باشن؟ هیچ کس مثلا هیچ کسی نباشه که هدایتشون بکنه. این یک. این دلیل عقلی هم داره. بعد دلیل بعدی همونی که گفتم. حالا اینها رو یادداشت کن که یکی یکی باید جواب بدید. این حق، ببخشید، این حق دعوت کرد و دوباره میتونی بگی اینی که گفتی حق دعوت کرد، این آخرین حدیث رو میذارمش نذاشت تو گروه، نذاشت لینک نده، بذار الان میذارم توی این خود روایت، همین روایت توی غیبت نعمانی. اینم ترجمه، شما ترجمه زیاد دوست داری، اینم ترجمهش خدمت شما. خب پس من الان چند تا قرینه به شما دادم؟ 3 تا. اول اینکه مصداق این حدیث ابوبکر، عمر و عثمان اعلام شدن، نه فقط اونها، از این باب اونها اعلام شدن که دعوت به خودشون کردن. روایتش هم ارسال کردم، کافی شریف. دوم اینکه شما میگی باب بندی مثلا کافی شریف، من نگفتم باب بندی کافی شریف، گفتم باب بندی کتاب نعمانی. این باب بندی ها نشان از برداشت اون عالم از اون حدیثه.
عالم این برداشت رو کرده که این حدیث در باب کسانی صادر شده که ادعای امامت کردن اما امام نبودن. این دلیل دوم. دلیل سوم گفتم در باب همون یمانی برادر بزرگوار، شما الان خیلی بکنم از 5 دقیقه بیشتر صحبت کردین نکردین؟ تقریبا 7 دقیقه من 5 دقیقه صحبت کردم، به من تذکر دادن. خب شما دوباره تکرار لطفا نکن، چون من نوشتم رو. بعد از تذکر شما 1 دقیقه و 30 ثانیه بیشتر صحبت کردی. آقا حسین هنوز 30 ثانیه مونده. میتونم ادامه بدم الان؟ بله 30 ثانیه وقت دارید، بفرمایید. خب قرینه‌های بعدی، شواهد بعدی که ارائه دادم در واقع معیار پرچم هدایت رو امام تا همون روایت یمانی داره ارائه میده و اون دلیلی هم که آوردم میگه اهدا من رایت روان، اینو باید در نظر داشته باشی. هیچ پرچمی هدایت یافته تر نیست، یعنی پرچم های هدایتی هست، هدایت یافته ترینش پرچم یمانیه. این هم از این و معیارش هم توی اون حدیث اعلام شده که معیار یک پرچم هدایت چیه. بسم الله اینا رو جواب بدید. حسین آقا ببینین مصداقی ما گفتیم، ما کی شرط کردیم ما مصداقی صحبت نکنیم؟ همین اول این جلسه گفت. نه اول این جلسه رو که ولش کن. نه اول این جلسه رو ولش کن. من قبول نکنم. ما بحثمون اصلا ولایت فقیه نیست. بحثمون ولایت فقیه. ببین یه چیزی بهت بگم. نه پس مصداقی شرط ما نبود. قبول داری مصداقی شرط ما نبود؟ ولایت فقیه رو دارم. ولایت فقیه رو الان حرف منو گوش کن. حرف منو گوش می‌کنی؟ خب الان من بحثی که دارم انجام میدم، شما از کجا میدونی من مدافع نظام حاکمم؟ من مدافع تشکیل حکومت در عصر غیبتم. یک، تشکیل حکومت در عصر غیبت توسط شیعه به دو طریق میتونه انجام بشه. یک، فقهای عادل، دو عادلی از شیعه. نوبت من یک سوال از شما کردم، شما گفتم اجازه دادم جواب بدیم، ببخشید. این از هیچ کدومشون نه، این فعلا داریم درباره بحثمون توافق، اصلا از زمان هیچ کی نمیره الان. نه میدونم از زمان کلی دیگه، از زمان کلی مناظره میره برادر بزرگوار. از زمان کلی ما میتونیم یه جلسه دیگه تمدید کنیم. شما خب میتونی، قبول میکنی تمدید میکنی؟ اگه من خواستم تمدید میکنی؟ من گفتم شما تا فردا صبح بیا اینجا چیزو. شما این که پس قبول داری؟ پس قبول فقط ترجمهشو میخونی، ادعای یه چیز نکن. نه قبول داری که پرسیدم جواب بده. بسم الله. آقا قبول داری که اگه من خواستم ادامه بدیم جلسه بعدی باشه؟ بستگی داره، اگر 3 تا روایت از روش بدون غلط خوندی آره ادامه میدی. خب پس نه دیگه. ببین خب دیگه پس نگو که حالا ادامه بده، جواب بده. من هیچ مشکل اصلا تا ساعت 4 صبح حاضرم اینجا باید بحث کنم، هیچ مشکلی باید. پس ادامه میدی؟ اگه من خواستم ادامه میدی؟ بعد 12 ادامه میدی؟ بعد 12 جلسه بعدی رو تمدید میکنیم، از همین الان تمدید میکنیم، به ادامهش هم نمیذاریم. الان شما جواب بده. باش. ببینین من از مدیر گروه میخوام که من وقتی پیام میذارم بمونه در گروه، حذف نشه. حالا من میخواد مدیر کنه، ارتقا بده هرچی، چون ایشون میذاره من میذارم حذف میشه، بعد ادمی شدم. باشه باشه. شما صحیحه عیسی ابن قاسم رو خوندی. خب صحیحه عیسی ابن قاسم رو من کامل الان در گروه قرار میدم. صحیحه عیسی ابن قاسم. خب این صحیحه عیسی ابن قاسمه که با عربی گذاشتم، منبعش کافی شریفه. خب بسیار بسیار کتاب معتبرترین کتاب شیعه. عیسی ابن قاسم گوید از امام صادق صلوات الله علیه شنیدم که میفرمود تقوای از الله یگانه ای را که شریک ندارد پیشه سازید و به فکر خود باشید. به الله قسم که اگر شخصی گله‌ای داشته باشد که در آن گله چوپانی گماشته باشد، هر وقت چوپانی که به کله او آگاه‌تر است پیدا کند، اولی را بیرون می‌کند و دومی را که به فن چوپانی از آن یکی آشناتر است به جای او می‌گمارد. به الله قسم اگر یکی از شما 2 جان داشته باشد که با یکی بجنگد و آن را بیازماید، بعداً اگر آن جان از کف برود، هر تجربه‌ای که آموخته درباره آن جای
آن جان دیگر معمول می‌دارد. ولی حرف در این است که آدمی یک جان بیشتر ندارد. اگر آن از دست رفت، به الله قسم که توبه هم از دست می‌رود و شما سزاوارتر هستید که برای جان خود گزینش انجام دهید. پس اگر مردی از ما سادات آمد و شما را دعوت به قیام کرد، دقت کنید و ببینید که برای چه چیزی قیام می‌کنید. نگویید زید ابن علی ابن حسین هم قیام کرد، زیرا زید مردی عالم و راستگو بود. او شما را به سوی خود دعوت نمی‌کرد، بلکه شما را به خوشنودی و دوستی آل محمد علیهم السلام دعوت می‌کرد. و اگر پیروز می‌شد، به آنچه شما را به سوی آن دعوت کرده وفا می‌کرد. او بر علیه سلطنت مجتمعی خروج نمود تا آن را بشکند. اما آن کسی که امروز خروج می‌کند شما را به چه چیزی دعوت می‌کند؟ اگر به رضایت و خوشنودی آل محمد علیهم السلام دعوت می‌کند، ما شما را شاهد می‌گیریم که به او راضی و خوشنود نیستیم و او امروز نافرمانی ما را می‌کند و کسی که از ما هم با او نیست و روزی که پرچم‌ها و لواها بیاید لایق‌تر است که از ما نشنود. مگر ببینین شما یه قسمت از حدیث رو گرفتی به نفع خودت تموم کردی رفتی، ولی تا آخر نرفتی. مگر کسی که تمام اولاد فاطمه علیها السلام با وی همراهی دارند. به الله قسم که صاحب شما کسی است که اولاد فاطمه علیها السلام دور او را گرفته باشند. هرگاه ماه رجب فرا رسید، به نام الله عزوجل به سوی ما بیایید و اگر تا ماه شعبان به تأخیر انداختید اشکالی ندارد و اگر دوست دارید که روزه ماه رمضان را نزد کسان خود بگیرید، امید است که باعث قوت شما بیشتر شما شود و خروج سفیانی لعنت الله علیه به عنوان علامت و نشانه زور برای شما کافی است. کافی جلد 8 صفحه 264. خب من از این حدیث چند تا جملهش فقط مد نظرمه. خب ببینید این جمله‌ای که میگه که اول زید رو مدح میکنه، میگه که چی؟ نگویید زید ابن علی هم قیام کرد، زیرا زید مردی عالم و راستگو بود. او شما را به سوی خود دعوت نمی‌کرد، بلکه شما را به خوشنودی و دوستی آل محمد علیه السلام دعوت می‌کرد و اگر پیروز می‌شد به آنچه شما را به سوی آن دعوت کرده بود وفا می‌کرد. او بر علیه سلطنت مجتمعی خروج نمود. در این چند تا جمله هیچ تایید قیامی نیست. ببینین زید آدم راستگویی بود، عالم بود، به سوی خودش دعوت نمی‌کرد، به دوستی آل محمد علیه السلام دعوت می‌کرد، پیروزم می‌شد، میداد حکومتش رو به اهل بیت علیهم السلام. کجای این حدیث ذکر شده که چی قیام زید تایید شده؟ به هیچ وجه. بعد برعکس ادامه میده و اما اون کسی که امروز خروج میکنه شما رو به چه چیزی دعوت میکنه؟ اگر به رضایت و خوشنودی آل محمد علیهم السلام دعوت کند، ما شما رو شاهد میگیریم که به او راضی و خوشنود نیستیم. یعنی چی؟ یعنی اصلا میگه به فرض تایید اصلا قیام زید فرض کن تایید شدن باشه، بعد از اون قیام‌ها همه رو باطل کرده، گفته غیر زید و من قبول ندارم. بعد یمانی رو گفتی هدایت یافته تر. ببینید یمانی در حدیث هستش با سفیانی و خراسانی با هم خروج میکنن. خب اگه گفته هدایت یافته تر از یمانی نیست، شد مقایسه کرده با خراسانی. شما نمیتونی با همه مقایسه کنی. با همه میتونی مقایسه کنی؟ نمیتونی. بعد گفتی یه حدیث دیگه هم دادی، گفتی که عمر بود، من بیارم اون حدیثی که در مورد امام. ببینین زکریا نقاش گوید از امام باقر علیه السلام شنیدم که میفرمود مردم پس از ولادت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم همانند کسانی شدند که جمعی از هارون و گروهی از گوساله پیروی کردند و همان ابوبکر مردم را دعوت کرد و علی جز به قرآن عمل نکرد و امیرالمومنین علیه السلام و عمر هم چنین مردم را دعوت کرد و علی امیرالمومنین علیه السلام جز به قرآن عمل نکرد و از پی آن دو عثمان مردم را خواند و امیرالمومنین علیه السلام جز به قرآن عمل نکرد و تا هنگام ظهور دجال هیچ کس نیست که مردم را به خویش دعوت کند جز آن که جمعی پیرو پیدا کند و هر کس پرچم گمراهی برافرازد سرکش و باطل خواهد بود. خب اصلا چه دلالتی بر حرف شما نداره؟ تا هنگام ظهور دجال هیچ کس نیست که مردم رو به خویش دعوت کند جز آن که جمعی پیرو پیدا کند. این جمله که اصلا ربطی نداره به مدعای شما. هر کس به خودش دعوت کنه پیرو پیدا میکنه. خب این که ربطی نداره. هر کس پرچم گمراهی برافرازد سرکش و باطل خب باشد. خب اینم ربطی به مدعای شما نداره. من آخه تعجب آوره برای من. خب این ببینیم بزرگوار، ما 5 دقیقه سقف نذاشته بودیم. ببینیم من از اول بهش گفتم که سقف 5 دقیقه ما تعیین نکردیم. من بهش گفتم تا زمانی که جواب من تموم نشد شما حق صحبت نداری. شرط ما این بود. قبول؟
شما اومدین 5 دقیقه رو گذاشتین، منم توی تایم قبل حرفی نزدم، ولی ما هیچ وقت 5 دقیقه شرط نکردیم. ما گفتیم تا زمانی که جواب ممکنه یک کلمه باشه. بهشون گفتم جواب من ممکنه یک کلمه باشه، ممکنه 10 دقیقه باشه، 5 دقیقه باشه، تموم بشه. شما یه چک پی وی تو بکن، من 5 دقیقه رو بهت گفتم. 5 دقیقه رو گفته بودی؟ بله یه چک خب بکن باشه پی وی تو. باشه. شما جواب شروع کن. من که حالا سوال خودم نتونستم مطرح کنم. بفرمایید. این که شما میگی روایت کامل نخوندی، ما روایت طولانی است، اصلا نیازی هم نبود که همشو بخونیم. چرا؟ ما نیتمون اینه که ممدوح بودن زید ثابت کنیم. زید قیام کرده ممدوحه و اتفاقا خودت الان دلیل آوردی بر علیه خودت. چرا؟ چون میگفتی زید عالم بود و بعد عالم بود و راستگو بود و دعوت به اهل بیت کرد، دعوت به خودش. خب اینها به نوعی معیار برای چی؟ برای یک کسی که میتونه قیام بکنه. ما مگر از افرادی که قیام کردن مگر فقط زید رو داریم که ممدوحه؟ اتفاقا ما شهید فخر رو داریم که اصلا روایتی در ذمش نیست. باز زید روایت در ذمش وجود داره. شهید فخر 70 روایت در متنش وارد شده، روایت ذمی هم نداره. امام جواد هم میگه اعظم مصیبت دستش درست نیست، ولی خب میگه دقیقاً از خونم که قشنگ حق مطلب ادا بشه. ببینین بزرگوار، الان شما شهید فخر رو مطرح کردی. خب وارد بحث شد. نه ببین، قرار شد یک موضوع باشه، قبول داری؟ من شما الان بر همون موضوع که داریم صحبت می‌کنیم شاهد میارم که آقا برداشت من درسته. کسی که قیام میکنه، ما قیام معزون داریم، قیام مرضی داریم، یعنی قیامی که امام راضی بهش هست ولی معزون نیست. مثل چی؟ مثل قیام مختار. قیام مختار اذن از امام نداره ولی مرضی رضای امام یعنی هیچ کس شکی در این تنها بزرگترین عالمی که در مختار توقف کرده علامه مجلسی، اون هم میگه علی‌رغم این که ما اصحاب ما او رو در ممدوح میدونن، من در احوالش توقف میکنم. اتفاقا یکی از دلایلی که مختار نجات پیدا میکنه همین قیامشه. چرا؟ روایتی که علامه مجلسی در اون این حرفو میزنه اینه: مختار به خاطر حبی که از اون 2 نفر در دلش بود به دوزخ وارد میشه. بعد امام حسین به واسطه این که دل اهل بیت رو شاد کرده، به واسطه همون قیامش او رو از دوزخ نجات میده. قیام اینجا میشه که قیام مختار قبل قیام قائم نیست. خب چه فرق داره؟ وقتی اون که شما میگی ما امام صادق میگه ما راضی نیستیم، منظور معزون بودنه، وگرنه امام صادق برای همین شهید فخر نماز خونده، برای امام کاظم همینطور، پیامبر برای شهید فخر اشک ریخته. خب شما مثلا حالا بیاش بگو که نمیدونم فقط زید بود و فلان بود و فلان. فقط زید هم باشه اصلا که اینطور نیست. همون زید مگه شامل اون حدیث شما نمیشه؟ چطور ممدوح شد؟ شما نمیتونید این برداشت بکنید از حدیث. اما صحبت بعدی همین رو اگر نگاه بکنی، این قیافه کی اومد توی ویدیو؟ خب صحبت بعدی همون روایتی که قرار دادی در گروه. خب اون روایت رو من پیدا بکنم. خب در آخر همون روایت چی میگه؟ میگه خروج سفیانی به عنوان علامت نشانه ظهور برای شما کافی است. یعنی چی؟ یعنی امام داره به عنوان در واقع مهدویت قیام ها رو رد میکنه، نه قیام هایی که برای دعوت به اهل بیته. این هم موضوع بعدی. دلیل ما برای این مدعا چیه؟ دلیل ما، شما دلت بخواد دلیل داریم. امام توی اگر اشتباه نکنم روایتش توی الغیبه شیخ طوسیه. من روایت رو باید پیدا بکنم. خب توی اون روایت میگه ظهور اتفاق نمیفته جز این که لا یخرج القائم حتی یخرج 12 من بنی هاشم کلهم یدعو الی نفسه. امام داره اینها رو رد میکنه، یعنی
اونهایی که در واقع به نفس خودشون در این ید او الی نفسه تا دلت بخواد توی روایات هست. اون که میگی اون روایت عمر ابوبکر عثمان دلالت بر حرف من نداره، اتفاقا دلالت داره معیار پرچم زلالت رو میگه. شما درباره اون معیار پرچم هدایت که من گفتم صحبتی نکردی. نمیشه کسی که قبل از خروج سفیانی داره دعوت به حق میکنه، دعوت به امام زمان میکنه، اینها بیاد این بشه پرچم زلالت، ولی تا یمانی اومد بشه هدایت. این اصلا عقل اینو قبول میکنه. فرض کن من الان خروج میکنم میگم آقا بیاید به سمت اهل بیت، بیاید احیا کنیم امر اهل بیت رو از شر آقای خامنه‌ای مثلا. شما نمیخوای من یاری کنی وقتی عقیدت اینه که حاکم الان تا دارم به امر اهل بیت دعوتت میکنم طبق این حدیث، چون دارم به امر اهل بیت دعوتت میکنم به دوگانه پیدا کردی. معصوم ید او الی صاحبکم ید او الی الحق الی طریق مستقیم، این میشه پرچم هدایت. بعد شما میگی نه فقط یمانی. اگه میشه اصلا همین چیزی، اصلا معیار این که پرچم یمانی پرچم هدایت رو داره بهت میگه. بعد شما بگی نه هر پرچمی که این معیارها رو داشته باشه چون قبل از خروج سفیانی پس پرچم زلالته. شما اصلا دلیل نیاوردی. کجا گفته پرچم ها؟ باید همین لفظ پرچم ها رو بیاری تو روایت. پرچم هایی که قبل از سفیانیان پرچم مثلا زلالتن، روایتش رو بیار. گفته مثلا هر کس که چه بگم مثلا خروج کنه، خب مثلا خروج کنه، باز میگم خروج نیست داریم، مرزی داریم، خروج معزوم داریم. دلیل بر این نیست که چون امام راضی نیست خروج انجام بشه. بله مثلا قیام مرضی رضای او هم نیست، اصلا اینطور نیست. قیام شهید فقط قیام همون مختار، اینا همه مرضی رضای امام بوده علی رغم روایت متناقضی که هست. اگر صحبتی دارید بفرمایید. خب ببخشید من نظر مختار رو قرار میدم که نظر علامه مجلسی در مورد زید رو در گروه قرار میدم. خب ببینین ببینین علامه مجلسی درباره زید چه میفرماید. دو تا کلام ازش با سند گذاشتم. خب اولیش با متن عربی هم هست. خب فارسیشو میخونم. ببینین علامه مجلسی میفرماید که بدان که اخبار در احوال زید مختلف است، در بعضی از آنها دلالت دارد بر اینکه زید ادعای امامت کرده پس کافر است و در بیشتر روایات آمده که زید به رضا من آل محمد علیه السلام دعوت میکرد و غرضش دفع و شکست کافران بنی امیه و برگرداندن حق به اهل بیت علیهم السلام بود و چه بسا گفته میشود که زید اذن قتال داشته از امام صادق علیه السلام که قیام کند، اگرچه امام صادق علیه السلام تقیتا به حسب ظاهر زید را منع میکرده است که این حرف بعید است. ببینین خودش فرمود که چی؟ علامه مجلسی فرمود که بعید است. دوباره میخونم. بدان که اخبار در احوال زید مختلف است، در بعضی از آنها دلالت دارد برای اینکه زید ادعای امامت کرده پس کافر است و در بیشتر روایات آمده که زید به رضا من آل محمد علیه السلام دعوت میکرده و غرضش دفع و شکست کافران بنی امیه و برگرداندن حق به اهل بیت علیهم السلام بوده و چه بسا گفته می شود که زید اذن قتال داشته که از امام صادق علیه السلام که قیام کند، اگرچه امام صادق علیه السلام تقیتا به حسب ظاهر زید رو منع می‌کرده است که این حرف بعید است. یعنی بعضیا میان میگن که آقا زید اذن قیام از امام صادق علیه السلام داشته ولی امام صادق علیه السلام به خاطر تقیه در ظاهر منع می‌کرده که این حرف بعید است. خود علامه اینو چی کرد دیگه، رد کرد. مرآت العقول علامه مجلسی رحمت الله علیه جلد 2 صفحه 278. باز جای دیگه علامه مجلسی رحمت الله علیه قیام زید رو رد میکنه در مرآت العقول جلد 25 صفحه 142 که می‌نویسه مردم و عوام از معصومین علیهم السلام متفرق شدند و بعد از آن هر کسی که ادعای حقی در ظاهر داشت تبعیت می‌کردند در صورتی که ادعای آنها حق نبود، منظور قیام، مثل مختار، ابی مسلم، زید، یحیی، محمد، ابراهیم و غیر آنها از انقلابیون و قیام کنندگان. سپس می‌نویسد خروج و قیام آنها بدون اذن معصومین علیهم السلام معصیت بوده است. خب اینم که نظر علامه مجلسی شهید فخر رو مطرح کردی، گفتی قیامش درست بوده که سندی ندادی. ببین ممدوح بودن فرق میکنه با تایید قیام. مختار کار خوبی که کرد این بود که
قاتلان حضرت سیدالشهدا علیه السلام بود. قاتلان حضرت سیدالشهدا علیه السلام رو کشت. کار خوبی بود. به اهل بیت علیهم السلام من فکر کنم بعضی از احادیث آمده که به ذریه اهل بیت علیهم السلام کمک کرد، به خود اهل بیت علیهم السلام هم شاید کمک میکرد. این کارهای خوبیه، ولی تایید قیام باید بیاری. ببین تصریح کنه، حدیث بیار که تصریح کنه قیام تایید کرده. بعد تو به فرضم تاییدیه قیامش فرض کن مختار، زید، شهید فقر، همه اینا رو بیار. باید بعد از اون اثبات کنی که اذن امام علیه السلام برای قیام مختار، زید یا هر کسی دیگه اذن عام بوده، نه اذن خاص. متوجه حرف من هستی؟ ببین شما اگه به فرضم بتونی تایید کنی که قیام مختار مثلا یا قیام زید یا هر کسی دیگه تایید شده بود، باید اثبات کنی که اذن امام علیه السلام مخصوص مختار نبوده، مخصوص زید نبوده، بلکه عام بوده، یعنی هر کسی قیام کنه، که اینو به هیچ وجه نمیتونی اثبات کنی. حتی خود اون زید رو هم نمیتونی اثبات کنی، مختار رو نمیتونی اثبات کنی. مختار برای حکومت قیام کرد، کارهای خوبم انجام داد. بعد گفتی انتهای حدیث اومده خروج سفیانی به عنوان علامت هستش که خب این دلیلی نیست که من بخوام جوابش بدم. بعد من حدیث که همه بیعت‌های قبل ظهور رو رد کرده من میارم. ببینین حدیث شریفی هست که کل بیعت‌ها رو رد کرده. رد من در گروه قرار میدم. ما حدیث در رد تمام انقلاب‌ها و قیام‌ها و حکومت‌ها و بیعت‌های قبل ظهور کم نداریم آخه. این کم نیست. الان این حدیث رو قرار بدم. خب ببینید این حدیث تصریح داره. ببینید منبعش هم بهارالانوار و تفسیر البرهانه. حضرت امام صادق علیه السلام به منفضل ابن عمر میفرماید کل بیعت قبل ظهور القائم علیه السلام فبیعته کفر و نفاق و خدیعه لعن الله المبایع بها و المبایع له. هر بیعتی قبل از ظهور قائم عجل الله تعالی فرجه شریف انجام شود آن بیعت کفر، نفاق و تزویر است. خدا لعنت کند بیعت کننده و بیعت شونده را. بهارالانوار جلد 53 صفحه 8 دار و احیاء التراث العربی بیروت لبنان، مقدمه تفسیر البرهان سید هاشم بهرانی صفحه 361. بعد ما حدیث دیگه داریم که حدیث فرق تار هست. حدیث فرق تار رو برای شما بذارم. ببینید حدیث فرق تار چه میفرماید. حدیث فرق تار رد قیام هاست، یعنی قیام های قبل ظهور. من حدیث رو الان قرار میدم. ببینین منبعش هم کافی شریفه. ترجمهش رو میکنم. حضرت امام سجاد علیه السلام فرمودند به خدا قسم هر کس از ما خاندان قبل از قیام قائم عجل الله تعالی فرجه شریف قیام کند همچون جوجه‌ای خواهد بود که قبل از کامل شدن پر و بالهایش از لانه‌اش خارج شده و پرواز کند که کودکان او را گرفته و بازیچه دست آنان خواهد شد. کافی شریف جلد 8 صفحه 264. خب من حدیث در رد قیام و حکومت و بیعت زیاده. شما الان دوباره در نوبت خودت میای میگی آقا جواب ندادی. من جواب دادم به حرفات. بفرما. میگی جواب دادم کجا؟ معیار من معیار پرچم حق و ضلالت مطرح کردم، کجا جواب دادی؟ گفتی دلیلی نیست که جواب بدم. اتفاقا دلیل هست، چون جوابی نداری جواب نمیدی. یک. دو، الان شما میگی ممدوح بودن بالفرض ممدوح باشه. خب بله منم دارم، من همون قبل تو نوبت صحبت خودم گفتم قیام ممکنه معزون نباشه ولی مرضی رضای امام باشه. من یه سوال ازت بکنم. روایت میخونم برات، فقط خوب گوش کن. امام صادق علیه السلام روایت توی کتاب الغیب است. الان متنشم کپی میکنم برات، ترجمه‌ش هم برات کپی میکنم که خوب نگاه. فقط یه جواب خیلی کوتاه ازت میخوام، چون جوابش واقعا کوتاهه. هر عقل سلیمی این رو بخونه جواب کوتاه رو میتونه بده. این حدیث انا والله لا نعد الرجل من شیعتنا فقیها حتی یلحن له فیعرف الله. یعنی به خدا قسم احدی از شیعیانمان را
فقیه و صاحب فهم نمیدانیم مگر وقتی چون به رمز و کنایه سخنی به آنها بگوییم آن را درک کنند. به نظر شما امام چرا باید همچین حرفی زده باشه؟ یه فکری پیش خودت بکن. اگر جواب کوتاهی داری الان بهم بگو. چرا باید امام همچین حرفی زده باشه؟ خروج از بحثه. خروج از بحث نیست. بله خروج از بحث. موضوع حکومته، نه فهم احادیث. فهم احادیث. شما احادیث رو نفهمی چجوری میخوای درباره این موضوع بحث کنی؟ خب موضوع ما این نیست. اون یه موضوع دیگه بذار. میگم در الان دیگه شما جواب ندادیم. پای من دخالت نکن، گوش کن. موضوع جز اینه که امام میگه ای شیعه، من نمیتونم هر حرفی رو صریح بهت بزنم، برخی حرفا رو مجبورم به رمز و کنایه بهت بگم. صاحب فهم نیستی، نفهمی. اگه اینو نفهمی، خیلی عبارت سادهش. الان یه چیز دیگه واسه رو میکنم. ببین این که روایت میاری، همین روایت در واقع جوجه و فلان، خب این موضوع، این اصلا روایت اولا مرفوعه، این به کنار، حالا کاری باش نداریم. اما اصلا من فرض میکنم روایتت صحیح. این قید هر کس از ما خواندن برای چیه؟ لا یخرج واحد منا، یه هیچ احدی از ما. میدونی برای چیه؟ باید شرایط تاریخی اون موقع رو بدونی. هیچ روایتی رو بدون اینکه زمینه صدورش رو اگر ندونی بخوای استدلال بهش کنی گمراه میشی. زمینه صدور این روایت چیه؟ اصلا شما با خودت الان فکر کردی چرا تمام روایاتی که استناد میکنی یا از امام صادقه یا از امام سجاده یا از امام باقر؟ در بازی امام سجاد تا امام رضا، امام رضا یکی دو تا چیز داره، یکی تا حدیث در این زمینه داره. شما دقت کردید الان چرا کل روایت در این زمینه است، در این باز است؟ دلیلش من بهت میگم. دلیلش اینه اون زمان افرادی از اهل بیت داشتن خروج میکردن با ادعای مهدویت. داشتن خروج میکردن. نمونه هاشم برات میگم که کیا بودن. دو تا نمونه برات میگم، بقیه‌شو کتاب مهدیان دروغین آقای رسول جعفریان رو بگیر بخون، کامل توش زده همش. اولین نفر، این دو نفری که میبینی الان روایتی که میاری کل بیعت و فلان، چون از امام صادقه دقیقاً به همین خاطره این دو نفری که میاد، دو نفر به پشت هم از فرزندان خود ائمه، از نسل امام، از منا اهل البیت ادعای مهدویت میکنن. اولی که محمد ابن عبدالله معروف به نفس زکیه ادعای مهدویت کرد. حتی در حدیث که توی کافی هست، باز اینم بفرستم توی گروه که نگی نفرستادی. در حدیث توی کافی هست برمیگرده به امام صادق میگه انا اشجع منک، انا اسخا منک، انا اعلم منک، من شجاعتر است و بخشنده تر است و اعلم است و هم. ادعای مهدویت خروج کرده این آقا. روایت اصلی این که اون در باب مهدویت خروج کرده به امام صادق با قیامش مخالفت کرده و وعده کشته شدن داده. این روایات دوستان شما این روایت که میفرستم توی که همین جناب عبدالله محض، محمد ابن عبدالله محض، این نفر اول توی جلد 1 اصول کافی، هم انتشارات ساحل اسلامیه، توی صفحه 358ش یه روایت 3-4 صفحه‌ای هست که اصلا نمیشه تو گروه هم فرستاد. اما من لینکشو میفرستم تو گروه، تونستی برو بخونش. توی این روایت دقیقاً هم ادعای مهدویتش اومده، هم این که در واقع امام صادق قیامش رو رد کرده. این لینک همین روایتی که این آخری فرستادم. اون زمان افرادی داشتن به نام مهدویت قیام میکردن. امام برای اینکه همون محاذیری که در روایات هست، اون همون مستعجلون به گمراهی نیفتن، مجبور است یک همچین روایتی صادر کنه. تمامی اینها ناظر همین بحث مهدیان دروغینه، مهدویت دروغینه. بعد همون اینم باید جواب بدی چرا امام فقط مقید در منا اهل البیت کرده، چرا کسی دیگه قید نزده، چرا عام نگفته؟ حالا شما که دنبال چیز می‌کردی، اینم باید شما جواب بدی. اما شما گفتی باید ثابت کنی اذن عام بوده. اذن عام میخوای؟ چشم، این اذن عام من بهت.
این اذن عام از امام حسین علیه السلام سید الشهدا: من رأى منکم سلطانا جائرا مستحلا لحرام الله محرما لحلال الله عاملا فی عباده بالاسم والعدوان فلم یغیر علیه بالفعل ولا بقول كأن حقا علی الله ان يدخله مدخلا الا وانی احق منه. هر فرمانروای ستمگر که ببیند، هر کس فرمانروای ستمگر که ببیند که حرامهای خدا را حلال می‌شمارد، پیمان خدا را می‌شکند، با سنت‌های رسول مخالفت می‌کند، میان بندگان خدا با گناه و تجاوز رفتار می‌کند و با فعل خود نشورد، با فعل خود نشورد یعنی چی؟ بر خداست که او را در جایگاه ستمگر در بیاورد. این هم اذن عام شما. هر کی که می‌بینی سلطان جائری دیدی باید علیهش قیام کنی. اذن عام. حدیث در گروه میذاری؟ حدیث در گروه میذاری؟ بله اینم حدیث. اینم منبع بهار الانبیاء. روایات ما در باب در واقع مخالفت با سلطان جائر و اینها ما کم نداریم. شما روایات امر به معروف نهی از منکر نگاه کنید، تماما میگه موظفی با فعل خودت بر حاکم خروج کنی، یا مثلا در واقع امر به معروف و نهی از منکر. خب بزرگوار من تموم شد؟ نه هنوز تموم نشده. ما الان ببینیم بزرگوار پس تایمی کنیم. شما خیلی زیاد صحبت کردیم. شما خیلی زیاد صحبت کردین امروز این دفعه. تا اینجا رو صحبت کردیم، تا اینجا به سری روایت پرداختیم. استدلال جدید میخوام طرح کنم. شما تایم زیادی رو استفاده کردی بزرگوار، تایم دیگه خیلی زیاد استفاده کردی. بذار دفعه بعد سری بعدی صحبت میکنم. خب باش. ببینین شما منا گفتیم، منا اهل البیت، آقای خمینی و آقای خامنه‌ای هر دو مگه سید نیستن؟ خب اینجا از کجا معلوم که این شما میگی منا اهل البیت منظور ذریه نیست؟ اهل بیت منظور اینجا شاید کل سیدا باشن. آقای خمینی و آقای خامنه‌ای هم که جزو سیدا هستن. این یک. ادعای مهدویت رو من جواب دادم دیگه. ادعای مهدویت حدیثا کل لفظ کل آمد. یک بار به شما جواب دادم. گفت لینک میدی، لینک فایده نداره. اذن عام آمدی بر اساس این من رأی منکم سلطانا جائرا مستحلا. خب هر که فرمایه روای ستمگر رو ببیند که حرامهای خدا را حلال میشمارد، پیمانهای خدا را میشکند، با سنت‌های خدا و رسول خدا مخالفت کند، میان بندگان خدا با گناه و تجاوز رفتار مینماید، با فعل خود بر او نشورد، بر خداست که او را در جایگاه آن ستمگر درآورد. خب نوشته کی با فعل خود؟ ببین فلم یغیر علیه بالفعل، بفعل ولو بقول. خب ببین اینجا گفته که تغییر ندهد او را با فعل و با زبان خودش. خب این تغییر در حکومت با فعل و زبان چیه؟ کجا میتونی ثابت کنی این قیامه؟ برای من در وقت خودت بگو این فلم یغیر علیه بفعل ولو بقول، از کجا میتونی اینو ثابت کنی که این تغییر حکومت با عمل و زبان منظور قیامه؟ اصلا به هیچ وجه. تو امر معروف عملی میتونی بکنی، امر معروف زبانی میتونی بکنی. امر به معروف مطرح کردی، امر معروف و نهی از منکر اصلا بحثی خارج از قیامه. مگه آقای خمینی در زمان محمد رضا شاه امر به معروف و نهی از منکر نمیکرد؟ اعتراض به حکم کاپیتولاسیون چیه؟ تحسن علما چیه؟ تلگراف اعتراضی میزدن به شاه چیه؟ به من جواب بده. آیا آقای خمینی با اعتراض کرد به حکم کاپیتولاسیون بالاتر از امر معروف و نهی از منکر نبود؟ بود دیگه. خب حکومت تشکیل داد، قیام کرد. این که شرابخوار تو شیشه شراب ازش بگیری این تشکیل حکومت میخواد؟ کدوم عالم اینو گفته؟ امر معروف شما مباحث رو با هم قاطی نکن بزرگوار. ببین امر معروف نهی از منکر اصلا مبحثش با قیام دو بحث جداییه. من امر معروف به بی‌حجاب یه اخم کنم میشه امر معروف، در درونم باید بغض داشته باشم، عملیش میشه چی؟ بهش اعتراض کنم، زباناً بهش اعتراض کنم، اخم کنم بهش، شیشه رو از دست شرابخوار بگیرم. حالا زدنش که داستان داره، زدنش ما نمیتونیم مجوزی از احادیث نمیتونی بیاری که ببینی شرابخوار رو بزنی. بعد من امر به معروف گفتی، من امر به معروف حدیثشو بدم که رد کنم حرف تو. باز نگی ادعای معنویت رو من جواب ندادم. من جواب دادم دیگه. هی دو تا 4 تا رو 1000 بار اگه بپرسی 2 تا چند تا میشه، من میگم 4 تا. باز تو میگی جواب ندادی. یا
دو تا 4 تا دو تا هر تو 2000 بار بپرسی جوابش 4 تاه. بله بزرگوار. من حدیث رو پیدا کردم، الان کپی می‌کنم در گروه. سرعت تلگرامم یه خورده پایین اومد، برای همین یه خورده طول میکشه، معذرت میخوام. خب ببینین من حدیث شریف رو گذاشتم. خب با متن عربی امام باقر علیه السلام در میفرماید در راه خدا. ببینین منبع چیه؟ نه منبع کافی شریفه جلد 5 صفحه 55، تهذیب الاحکام جلد 6 صفحه 180، اوالی اللاولی جلد 3 صفحه 188. کافی و تهذیب دو تا از کتب اربعه هستند، پس حدیث خیلی معتبره. ببینید امام باقر علیه السلام میفرماید در راه خدا از سرزنش کنندگان نرسید و آنها را به راه حق دعوت کنید. اگر نصیحت را پذیرفتند و به حق بازگشتند، ایراد و مجازاتی بر آنها نیست. ایراد و مجازات بر کسانی است که به مردم ستم میکنند و در زمین به ناحق ظلم روا میدارند، برای آنان عذابی دردناک است. شورا آیه 42. اما در این صورت با بدنهایتان به پیکار با آنها برخیزید و در دلهایتان با آنها دشمنی کنید، اما به دنبال حکومت و مال نباشید و در صورت پیروزی اراده ظلم نکنید تا اینکه به امر خداوند متعال برگردید و بر طاعت او گردن نهید. جهاد با بدن در امر معروف و نهی از منکر مانند این است که شیشه شراب را از دست شرابخوار بگیریم. ببینین اون ترجمه رو من میخوام ببینم ترجمه چه لفظیه. ببینین نوشته فجاهدوهم به ابدانکم و قزوهم به قلوبکم غیر طالبین سلطانا. ببین ولا باقین مالا. دوباره میخونم هنالک فجاهدوهم به ابدانکم و ابغضوهم به قلوبکم غیر طالبین سلطانا ولا باقین مالا. ببینین ترجمهش چیه. ترجمهش در این صورت با بدنهایتان به پیکار با آنها برخیزید و در دلهایتان با آنها دشمنی کنید، یعنی امر معروف و نهی از منکر، اما به دنبال حکومت و مال نباشید. حالا من در وقت خودم یک سوال میخوام از ایشون مطرح کنم، ببینم که میتونه جواب بده یا نه. ولی خواهشاً جواب بده، ببینم جوابی هست برای این حرف یا نه. میدونم که جوابی نیست، ولی خب دیگه حالا یک جوابی ایشون درست میکنه براش. ببینین آقای خمینی میاد در رد قانونگذاری حرف میزنه، یعنی در رد مجلس در رد مجلس. آقای خمینی و رد قانونگذاری غیر معصوم در حکومت اسلامی. فرق اساسی حکومت اسلامی با حکومت‌های مشروطه سلطنتی و جمهوری در همین است، در این نکته که نمایندگان شاه یا مردم در این گونه رژیم‌ها به قانونگذاری می‌پردازند، در صورتی که قدرت مقننه و اختیار تشریع در اسلام به خداوند متعال اختصاص یافته، یعنی حق تشریع و قانونگذاری فقط از پروردگار عالم است. کتاب ولایت فقیه و جهاد اکبر آقای خمینی صفحه 45. خب شما میگی این حکومت آقای خمینی بر حق، ساختارش هم حتما میگی اسلامیه دیگه، یعنی میگی که رئیس مجلس خبرگان داره، مجلس خبرگان داره، مجلس قوه قضایی داره، قوه مجریه داره، رئیس جمهور داره، فرمانده کل قوا داره، سربازی میبره، ارتش داره، اینا ساختار رو میگی اسلامی حتما دیگه. خب چون داره تایید حکومت میخوای بکنی دیگه، این مستاق رو یا قبول نداری بگو قبول ندارم، اگه قبول داری باید چی داشته باشی. خب این قوه مقننه رو خود آقای خمینی رد کرد، اینجا مجلس رو زیرش زد. مجلس قانونگذاری جمهوری اسلامی مگه ریشه این حکومت نیست؟ مگه این قوه مجریه چه قانونی رو اجرا میکنه؟ قانونی که مجلس میذاره. رئیس جمهور قانونی که مجلس میذاره داره عمل میکنه. همه موظف به قانونی که نمایندگان مجلس در مجلس تصویب میکنن اینو اجرا کنن. خب شما بفرما آقای خمینی که رکن این حکومت رو زده، چجوری باز شما میگین این حکومت بر حقه؟ من تمام.
اول اینکه میگی من جواب دادم، شما هیچی جواب نمیدی. من گفتم معیار پرچم هدایت آوردم، گفتی ربطی به بحث نداره. نه ربطی به پس به ربط کی داره؟ شما داری درباره پرچم صحبت میکنی، من میگم پرچم هدایت داره، ضلالت داره. همونطور که در قرآن امام هدایت داریم، امام ضلالت داریم. همه چیز هر جا نگاه میکنید این تقابل هدایت و ضلالت، هیچ چیزی این نیست. بعد شما میگی نه من جواب دادم. کجا جواب دادی؟ من سوال پرسیدم ازت، گفتم شما فرض کن یک نفر قبل از خروج سفیانی بیاد بگه آقا من شما رو دعوت به امر اهل بیت میکنم، شما رو دعوت به حق کنم، صراط حق میکنم. شما میخوای بگی این پرچمش ضلالته، این اوج تناقض، این معیار شما از کجا در آوردی؟ وقتی معصوم داره میگه آقا معیار پرچم در واقع پرچم یمانی پرچم هدایت، چون دعوت به امر اهل بیت میکنه، دعوت به صاحبتون میکنه، به همین خاطره که پرچمش پرچم لانه فلان. یعنی چی لانه؟ یعنی چی؟ یعنی برای این هدایتی که این کارو داره انجام میده. حالا یکی دیگه خارج از اون اصل بیاد این کارو بکنه، شما میخوای بگی ضلالته؟ چطور شد؟ شما اون دنیا خدا چی میخواد جواب این بشر بده؟ این سوالو کجا جواب دادی؟ خدا میگه آقا من هم، در اون بشر میگه من هم دعوت حق و دعوت به امر اهل بیت کردم، او هم دعوت به این کار کرد. چطور شد من شدم طاغوت، اون شد مثلا پرچم هدایت یافته ترین پرچم؟ اینجوری این معیار نداریم که. شما گفتی آقا بحث مهدویت آوردی، من گفتم آقا من درباره مهدویت بحث من گفتم این احادیثی که صادر میشه از چه باب زمینه تاریخی بدونم. شما نمیتونی بدون توجه به زمینه تاریخی صدور حدیث بیای بگی این حدیث نمیدونم فلان. گفتم آقا این مقید به چیز شده، من اهل البیت شده. شما باز رفتی گفتی از کجا معلوم این دوتا مثلا از اهل بیت؟ خب چه ربطی داره؟ من دارم میگم آقا این مقید در واقع اهل بیت شده. شما نمیتونی بگی آقا مثلا قیام فلانی که همه این شرایط رو داره، شرایط هدایت رو داره، بازم در واقع ضلالت یا طاغوت طرف. گفتم شما، گفتم آقا ما در بحث خروج معزون داریم، خروج در واقع مرضی رضای امام داریم. این دوتا الزاما یکی نیست. یعنی یه قیام میتونه معزون نباشه اما در واقع قیام مرضی باشه. یعنی امام نمیتونه. آقا ما در واقع شرایط، شما چرا شرایط تاریخی اون دوره رو در نظر نمیگیرید؟ ما امام کاظم در دوران امامتش، در اوایل دوران امامتش نزدیکترین یارانشون نمیرسن این امامش. ما دیگه فعالتر از مومن تاق که نداریم توی یاران ائمه. این آقا این یار امام تا قبل از اینکه اسماعیل فرزند دیگر امام صادق فوت بکنه نمیدونست کی امامه، گمراه بود. من اینا چون مطالبش خیلی طولانی همه‌شو وسط یکی یکی بعد مناظره ردیف میکنم، قشنگ برو بخون. بعد شما میگی وسط روایت خوندم، گفتم آقا امام صراحتاً میگه من نمیتونم صریح حرف بزنم. بعد شما میگی کجا صراحتاً گفته نمیدونم قیام کنید؟ خب امام بگه آقا قیام کنید، نمیاد. حکومت اولین جایی که میاد میگیره همون خود امام رو میاد میگیره. امام فقط وظیفه خروج نداره، امام وظیفه هدایت داره، هزار تا وظیفه دیگه بر عهدهشه. به خاطر یه دونه خروج بر سلطان مثلا بخواد بیاد بقیه وظایفش رو بذاره روی زمین، خب معلومه اونجا تغییر میکنه، به 4 تا وظیفه دیگه‌اش میرسه که هدایت روی زمین نمونه. قرار نیست شما دنبال همیشه لفظ صریح باشی از امام. این مورد بعدی. اما مورد بعد این که گفتی روایت آوردی درباره پیداش بکنم، درباره اینکه دنبال حکومت و مال نباشید. اول این معنیش اینه که دنبال سلطه نباشید. اصلا شما چجوری سلطان و حکومت و مال ترجمه کردین؟ هر کی واسه ترجمه کرده اشتباه ترجمه کرده. این یک. دو، من کجا گفتم که برای امر به معروف و نهی از منکر الزاما باید حکومت تشکیل بشه؟ من گفتم یکی از موارد اینه، اذن عام داده شده به خروج. حالا شما میگی این کجا مثلا در واقع همون قیامه؟ شما سیف رو که قبول داری که انشاءالله کلمه سیف اگه بیاد قبول میکنی توی نهج البلاغه؟ متنش رو دوباره کپی میکنم توی گروه، قشنگ بخون. متنش
ایها المؤمنون انه من رأى عدوانا یعمل به و منکر یدعا الیه فانکر بقلبه فقد سلم و بری و من انکر بلسانه فقد اجره و هو افضل من صاحبه و من انکر بالسیف لتکون کلمت الله هی العلیا. ای مؤمنان، هر کس تجاوزی را بنگرد، شاهد دعوت منکری باشد و در دل آن را انکار کند، خود را از آلودگی سالم نگه داشته. هر کس با زبان آن را انکار کند، پاداش آن داده خواهد شد و از اولی برتر است. آن کس که با شمشیر به انکار برخیزد تا کلام خدا بلند و گفتار ستمگران پست شود، او راه رستگاری را یافته. میگه هر کس به شمشیر بلند بشه، یعنی چی؟ شما چی از این برداشت میکنید غیر قیام؟ هر کس به شمشیر بلند بشه او راه رستگاری یافته، تازه رستگار شده، بقیه‌شون باید دنبالش بدون. مورد بعدی، اصل تشکیل حکومت اصل عقلی است. کلام امیر المؤمنین توی نهج البلاغه: لابد للناس من امیر برن او فاجر. مردم را حاکمی باید، نیکوکار یا تبهکار. الزام داره یه نفر. آقا نه یا تو وسط بس. شما خودت قانون میذاری، خودت شد وسط چند بس. تا ببینید بزرگوار چند تا دلیل آوردی الان. قرار شد در هر تایم یک دلیل باشه. این همه اینها در راستای یک دلیل تشکیل حکومت. امیرالمومنین میگه لابد ناس من امیرن. بزرگوار ببین بزرگوار، اونجوری هر دلیلی ما بیاریم در راستای تشکیل حکومت، کلا موضوع اینه. قبول داری؟ شما چرا توی وقت 5 تا حدیث رگباری کپی می‌کنی؟ خب پس تایم می‌کنیم 5 دقیقه قبول؟ نه خیر، ما داریم صحبت می‌کنیم، ما قوانین رو صحبت کردیم، گفتیم سخت 5 دقیقه 5 دقیقه من تموم داشته. خب الان 6 دقیقه شد. برای پنجمین این ناظر داره، من اصلا وقت نمیگیرم. شما داری برای چندمین بار پریدی وسط حرف من استدلال ناقص گذاشتی، دلیلش هم معلومه، چون حرفی نداری برای گفتن. آقا کلام امیرالمومنین لابد للناس من امیر برن فاجر. شما چی می‌خواید در میگه مردم ناچارن یه امیر داشتن، یه حاکمی داشته باشن. جلوی امیرالمومنین می‌خواید در بیای؟ نمیتونی در بیای جلوش. آقا صراحتاً میگه انکره بالسیف، با شمشیر انکارش کن. بعد میگه کجا ما اذن عام داریم، کجا بیا. رو هم در نظر بگیرید، اگر در بین این استدلالات یک کلام از کلام اهل بیت رو من در واقع نفی کرده باشی، اون دنیا حسابت با کرام الکاتبین. من حتی الامکان سعی میکنم روایتی که شما میفرستید اصلا بررسی سندی نکنم. پیش فرض من اینه که همه این روایات صحیحه، مگر اینکه مثلا بخواد طعنی به اهل بیت وارد بشه که مثلا بیاد در واقع اون آیه حالا تطهیر خدشه داره یا یک آیه قرآن هم این موقع آره، ولی شما نمیتونی بیای در واقع هر حدیثی رو تضعیف. منم دارم میگم آقا من سعیم اینه که حدیثی که شما میفرستی رو تضعیفش نکنم. چرا؟ چون میترسم از این که حدیثی رو جعلی بدونم یا در واقع صدورش از معصوم رو نفی بکنم، چون میدونم آخرش چی. بنابراین حالا استدلالات جدید باید قبلی که جواب نداد. گفتم معیار پرچم هدایت، گفتم جواب نداد. گفتم آقا زمینه تاریخی چرا امام میگه من نمیتونم علنی حرف بزنم، جواب ندادی. میگه به بس ربط نداره. چرا ربط نداره؟ وقتی امام میگه نمیتونم علنی حرف بزنم یعنی نمیتونم علنی بگم قیام کن یا فلان کارو بکن یا فلان کار. این بعدی. الان هم که دارم میگم آقا این لابد للناس من امیر برن او فاجر. امیرالمومنین میگه ناچارن مردم یک امیر، یک پادشاهی داشته باشن، یک حاکمی داشته باشن. بسم الله، وقت برای شما 9 دقیقه صحبت کردی، الان 23 و 28 دقیقه است. خب شما چرا قانون گذاری رو جواب ندادین؟ در وقت من صحبت نکنین. قانون گذاری که کلام آقای خمینی رو دادم جواب ندادی، گفتی که پرچم هدایت و نمیدونم پرچم ضلالت جواب ندادی. من جواب سوالات شما رو دادم. بعد شما شمشیر کشیدن رو اینجا آوردی، گفتی شمشیر بکشه. شما میتونی اینو ثابت کنی که در زمان معصوم علیه السلام نیستش منظور؟ خب گفتی که و آن کس که با شمشیر به انکار برخیزد تا کلام خدا بلند و ستمگاران پس گردد، او راه رستگاری رو یافته و نور یقین در دلش تابیده. خب از کجا معلوم که منظور این نباشه که در زمان حکومت معصوم علیه السلام این عمل انجام بشه؟ باید جواز شمشیر کشیدن باشه دیگه. اگه به قیام تفسیر میکنی جای اومده در اصل غیبت. این جوابش. برن او فاجرن که امیرالمومنین علیه السلام فرمود لابد للناس من امیر برن او فاجرن، این اخبار از یک واقعیت خارجیه.
اخبار از یک واقعیت خارجی. این چیزی که هست، یعنی همیشه یک حکومتی هست. در جواب کی گفت؟ در جواب خوارج گفت. خوارج حکومت رو کلا نفی فرمودن. آیه لا حکم الا لله که 2 بار حداقل تو سوره یوسف فکر کنم علیه السلام آمده، اینو آوردن گفتن که حکومت از جان کلمت حق یراد به الباطل، منظورش این بود که حکومت از جان خداست، در صورتی که امیرالمومنین علیه السلام فرمود مردم همیشه یک حکومتی هست. ببینین انسان نفس داره، همیشه یک حکومتی هست. خب این کلام امیرالمومنین اینه. اگه بر اساس کلام امیرالمومنین علیه السلام میخوای تشکیل حکومت رو حلال بدونی، جایز بدونی، خب امیرالمومنین علیه السلام فرمود لابد من الناس للناس من ابین او بر او فاجر. خب پس اینجا امیرالمومنین علیه السلام نعوذ بالله المتعال حکومت فاجر رو هم تایید کرده دیگه، نکرده؟ اگه شما میخوای بر اساس این کلام تشکیل حکومت رو جایز بدونی، تو این کلام فاجر هم اومده، پس حکومت فاجر هم نعوذ بالله امیرالمومنین علیه السلام تایید کرده، پس شما حکومت فاجر رو هم تایید کردی، نکردی؟ من نامه ای رو عجله دارم چون وقت کمه، من نامه برادر آقای خمینی رو به خود آقای خمینی اینجا قرار میدم، بعد میخونم از رو. در سال 62 آقای پسندیده برادر بزرگتر آقای خمینی که بر حق پدری داشت بر گردنش، این نامه رو نوشت بهش. اون لحظه‌ای که فکر کرد میمیره. نداره خاطرات نداره. چرا ربط نداره؟ چرا ربط نداره؟ بفرما. آقا پسندیده نه عالم دینه. نه اشکال نداره. حکومت داره این دلیل تاریخی آورده، من دلایلش رو میخوام ملاک قرار بدم. ناله ها از بسم الله الرحمن الرحیم. ناله مصداقی بحث نکنیم ولی بذار نه ما مصداقی قبل از مناظره شرط نکردیم. شما اول مناظره گفتی من قبول نکردم. ناله ها از هر سو به گوش میرسد و نفرینش به ارباب عمایم عالمی را گرفته است. بر اساس آنچه هر روز مشاهده میکنیم و آن چیزهایی که به گوش ما میرسد و خودمان احیانا در جریان آن قرار میگیریم، مردم هر ساعت دست به آسمان دارند و آرزوی بازگشت اوضاع گذشته را میکنند. این برادر آقای خمینی هستش که وقتی آقای خمینی رو گرفتن میخواست شاه اعدامش کنه، رفتش از شریعت مداری و دیگران امضا گرفت که آقای خمینی مرجع و اعدامش نکردن، حق پدری برگردش داره. چرا؟ چون آقای فخامنه‌ای زیر 1 سالگی پدرش فوت شد، ایشون حق پدری برگردش داره. این ثابت شده است دیگه، ادعا نیست. مردم هر ساعت، حرف منم نیست، نامه ایشونه، مردم هر ساعت دست به آسمان دارند، با فیلتر شکن از توی اینترنت میتونید بگیرید، مردم هر ساعت دست به آسمان دارند و آرزوی بازگشت اوضاع گذشته رو میکنند. آیا این ناله ها را شما میشنوید؟ یا ماشاءالله با حصاری که دور شما کشیدند، شما هم حکایت آن چوپان را دارید که گرگ به گلهش زده بود ولی او بیخبر مشغول دوشیدن میشه مورد علاقش بود و هیچ از جای نجنبید تا لحظه‌ای که گرگ سراغ خودش آمد. اول میشه او را به پنجه درید، بعد هم خودش را. روزی که در خمین و به دستور حزب جمهوری و با تمهید و توطئه‌ای که گمان ندارم بدور از اطلاع شما بوده، عمامه از سر من کشیدن و از هیچ اهانتی ابا نکردن. من ذره گلایه نکردم که روزگار جدمان پیش چشم بود، روزی که آن سید بیچاره را که فقط قصد خدمت داشت، منظور فکر کنم بنی صدره، و خود شما 100 بار گفته بودید که از فرزند به من نزدیکتر است، با آن افتضاح از ریاست جمهوری خلق کردم و یک بدبخت بدعاقبت را که اداره یک کاروانسرا هم از عهده‌اش برنمیآید به ریاست جمهوری این مملکت بزرگ و معتبر تعیین کردند. به شما گفتم این شیاطین قصد دیگری دارند و می‌خواهند از این عروسک برای اجرای مقاصد خود استفاده کنند. اما شما به جای گوش دادن به این حرفای مصلحانه رو در هم کردید و حتی حرمت برادر بزرگ رو هم رعایت ننمودید. من که مثل عقیل ابن ابوطالب مال و جا و مقام نخواسته بودم که شما حکم به داغ کردن دلم دادید و از سر پیری اهانتی به من روا داشتید که در زمان شاه هم کسی جرأت اعمال آن را نداشت. روزی که دستور دادید همه صندوق ها را به نام علی آقای خامنه‌ای باز کنند، من و 2-3 آدم دلسوز که حداقل یکیشان یعنی شیخ علی آقای تهرانی 20 سال شاگرد خاص و مورد محبت شما بود، به شما نوشتیم که این انتخاب ایران را برباد می‌دهد. گوش نکردید و حالا می‌بینید آنچه نباید می‌دیدید. علی آقای تهرانی خواهر آقای خامنه‌ای داره و این همه خون‌ها ریخته شد، این همه جنایات وقوع پیدا کرد که از ذکر آن به خود می‌لرزم که مبادا قطره‌ای از این خون‌ها به سبب برادری من، اخوت من و شما دامن مرا بگیرد. فقط برای این که شما به جای گوش سپردن به آنها که هم به اسلام و هم به ایران علاقمند بودند، گوش به شیاطین دادید. شما ببینین حرف برادر خمینیه. من اگه بگیم من نبودم اون زمان، نبودم چه کارایی شده، این برادرش حق پدری داره برگردنش. جیکوبی که زندگیشو خبر داره، روحانی بوده. شما چگونه بر مسند ولایت می‌نشینید؟ چگونه بر مسند ولایت می‌نشینید؟ آن سادات عالی قدری را مثل حاج آقا حسن قمی، سبط آن افتخار ازلی تشیع، حاج آقا حسین قمی تابسرا و آن حاج سید کاظم شریعت مداری مرجع بر حق شیعه مولا امیرالمومنین علیه السلام را به آن خفت خانه نشین می‌کنید و به مرجعیت را از آنها سلب می‌کنید، از آنها که خود با اشک و ناله‌های من 20 سال پیش حکم مرجعیت شما را امضا کردند.
و به شاه دادند تا از آزار و توهین به شما ممانعت شود. شما خود بهتر از هر کسی می‌دانید که من از ابتدا با مداخله روحانیون در امور کشوری و لشکری مخالف بودم و به شما گفتم وقتی ما مستر کار شویم، اگر کارها مطابق خواست مردم نباشد، همه نفرت متوجه ما خواهد شد و در نهایت اسلام ضرر خواهد دید. آیا امروز نتیجه‌ای بجز این حاصل شده است؟ این مردمی که در راه اسلام از جان می‌گذشتند و در زمان شاه از فکولی و بازاری و دانشجو و زن شعائر دینی را محترم می‌داشتند، امروز نه به دین توجهی دارند و نه برای شعائر دینی ارزشی قائلند. اینو سال 62 یعنی 40 سال پیش داشت میگفت. حالا حساب کنید تو ایران چه خبره. آنها میگویند اگر دین این است که اولیای جمهوری اسلامی اعمال میکنند، بهتر است ما کافر باشیم و اصلا اسم مسلمان روی ما نباشد. با سیاست‌های غلط جمعی منبری و مدرس که از اداره خانه خودشان هم عاجزند، امروز ایران به نهایت ذلت و خواری در دنیا افتاده است. حتی یک دوست برای ما باقی نمانده است. من با چند روحانی شیعه پاکستانی اخیراً حرف می‌زدم. آنها از وضع ایران گریه می‌کردند و می‌گفتند در کشور ما سابق شیعه مقام و ارزشی داشت، ولی حالا ما تا اسم تشیع را می‌آوریم می‌گویند لابد مثل ایران. من ادامه نامه رو هم الان قرار میدم و برای شما میخونم. فقط میخوام که ایشون اون قسمت‌هایی که من با تاکید خوندم رو حداقل جواب بده. اگه کاملم جواب نداد، بعد این نامه هم در روایات چون کم آوردین، کم آوردین اومدین دیگه نامه‌های جعلی دارید استناد می‌کنید، نامه‌هایی که اصلا ثابت نکردید و بنیاد و پرتال مرحوم امام ایران انکار کرده. جعلی بودن خب نه جعلی جعلی بودنش شما جعلی بود می‌کنید. بنیاد امام خمینی یعنی خدا لعنت کنه. منم اجازه شرکت تو بحث دارم. خداوند متعال اون کسی که نام جعلی میخونه مثل پیرزنان نفرین میکنی. اجازه بده آیه دکتر احمد، مثل پیرزنان نفرین نکن. نه اهل بیت علیهم السلام پیرزنان که نفرین کردن. بخشی از نامه به عنوان در گوگل سرچ کنی تکذیبیه پورتال رو میبینی. حالا برفردم صحیح باشه بابا جان، نامه هست عقیدم از امیرالمومنین پیش محابی بله، این دلیل نمیشه. قرار بود تقلینی بحث کنید، این نامه رو تمامش کنید برگردید به موضوع بحث بفرمایید. شما فرمودی که نفرین میکنی مثل پیرزنا. یاد آیت یا دلیل عقلی نامه چیه؟ وقت عزیزان رو نگید. شما در صحرای قیامت مسئول وقت عزیزان بید. نامه خانی چیه؟ اینجا اومد اون قاعد صادق و قال باقر بشنون. قبول دو قال شیخ حدیثی قال فلان اشخاص رو ول کن. عزیز من اشخاص رو ول کن. اگر آیه رو باید بریم اسم ما وقت نداریم نامه بشنویم. نه ما دلیل ما این نبود. ما بررسی آقای مظفری ببین بحث مسائل دلیل تمام نامه رو نه شما گفتی ادامه بده. حرفتون نخور بذار بدم. نامه رو اگر نامه رو نه شما قرار شد ببین بذار جواب دلیل نیست. خب باشه پس بذار ببین آقای من با دو نفر بحث نمی‌کنم. آقای مظفری شما گفتی که تو نفرین کردی مثل پیرزنا. اهل بیت علیهم السلام نفرین می‌کردن یا نمی‌کردن؟ جواب بده. ها؟ نه خب بله صدات خوب نمیاد. صدای شما خوب نمیاد. خروج و ورود کنین. صدای شما نمیاد، من نمیشنوم. صدای شما رو من نمیشنوم. صدای منو میشنوین؟ صدای من مناسبه. صدای شما الان میاد. ببینید من پرسیدم که شما گفتی که عزیز من ما یک مباحثه داریم، یک مباهله. خب وقتی در مقام مباحثه کار به اتمام رسید، اتمام حجت شد، بعد بله همون نفرین میکنید، سه روز هم روزه میگه فلان بون کیفیت. نه مباحثه جای اینا نیست جناب. با نفرین اصالت نامه ثابت نمیشه. با نفرین با نمیدونم
شما باید اصالت نامه از یک منبع موثق بگی فلان کتاب این نامه رو آورده، این کتاب مؤلف فلان آقاست، این بعد اصالت نامه رو قبل استناد نامه اثبات کنید. حالا شما تو گوگل جواب بدم خیلی نامه منتسب کردن، بعد معلوم شد داماد کمونیسم آقا بزرگ تهران نامه رو جعل کرده. ویل کنید وارد ادله بشید. شما ایشون جعلی بودن نامه رو اثبات قشنگیش رسیده. تازه من استدلالا مونده، بذار مطرح کنیم فعلا که از اونایی که نامه رو میخونیم. بذار یه تومارش رو بخونه تموم شد. صبر کنیم من دوباره گروه رو بیارم، نامه رو بیارم. فقط این رفرنس نامه رو بذار، دستت در نکنه. باشه بذار فلان میخوای. آره یه چیزی شما اجازه بدیم من رشته کار از دستم در رفت. شما یک لحظه چند نفر ریختیم وسط بحث دیگه، درست نبود دیگه، بعد زمان منم از دست رفت. ببینید من نامه رو بذارم تموم بکنم، بعد شما دلیلتون رو بیارین. ببینین آقای حاج آقا صدر به من میگفت مردم لبنان که در غیبت آقا موسی صدر چشم به ایران داشتند امروز خیلی از ایران زده شده‌اند. این چه معنا دارد که ما اسلحه از اسرائیل بخریم و بعد از جنگ با اسرائیل و تحریر جنوب لبنان سخن بگوییم؟ بنده در مورد جنگ و مسائل آن حرف نمیزنم که خود مثنوی 70 من کاغذ است. فقط میگویم آیا به گوش شما نمیرسد که بعضی از نور چشمیان به چه دستاندازی‌ها به بیت المال مسلمین به اسم جنگ و کمک به جنگ زدگان کردند؟ الان اختلاس نمیشه. خب اون زمانی فرض کنین شخص دروغ گفت، اصلا این نامه جعلی، بعضی از فقراتش حقیقیه دیگه، همه فقراتش حقیقی نیست. بیش از 3 ماه است بنده برای دیدن شما وقت خواستم، ولی دفتر شما مرتب میگویند وقت ندارید. آن وقت هر روز ملای فلانده و دادستان بهمان قصبه را به حضور میپذیرید، چون لابد به جز مدح و ثنا نمیگویند و بدبختانه شاید چون خداوند تبارک به من لسان مدعی نداده حتی باید از برادر خود محروم بمانم. بنده گمان دارم که با ارسال این نامه لابد تضییقات و گرفتاری‌ها برای ما بیشتر خواهد شد، ولی چون چند روزی است که حس می‌کنم هر لحظه ممکن است که حق تعالی آرزویم را اجابت کند و اجازه ترک این جهنم فانی را عنایت فرماید، لذا به عنوان وصیت یا توصیه یا خداحافظی برادری با برادرش این جملات را نوشتم. شما وصیت‌نامه می‌نویسید و برای خود جانشینی تعیین می‌کنید، پس چرا یک بار اسمش را نمی‌گذارید سلطنت اسلامی به جای جمهوری؟ مگر رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جانشین توی وصیت‌نامه تعیین کرد بجز اینکه مولا علی علیه السلام امیرالمومنین علیه السلام را که معصوم و منتخب الهی بود به مردم عرضه داشت؟ شما کدام معصوم را در اطرافتان می‌بینید؟ شیخ علی مشکینی رو که کراهت نفس او کاملا از منظرش هویداست. بله کدام معصوم را دیده 14 قرن مردم تشخیص میدادند که کدام مرجع اعظم است و کدام یک از علما قابل احترام و اعتماد. حال روزنامه یک روزه یک شخص را آیت الله العظما میکنند و دیگری را افقه الفقها آن شیخ گیلانی جلاد آیت الله میشود و دسته دسته ثقة الاسلام و حجت الاسلام از کارخانه حکومتی بیرون میآید. اسمش را هم گذاشتند حکومت جمهوری اسلامی و مسرورید که حکم خدا را در زمین اجرا کردید. خوشا به سعادت آنان که همان روزهای نخست رفتند و این روزها را ندیدند. من نیز دیر و زود میروم، تنها وحشتم برای شماست. خداوند متعال همه را به راه راست هدایت کند. 25 شوال 1403 قمری قم مرتضی پسندیده. حالا من که وقت شما زیاد پریدین رو بفرمایید. تمام. خب گفتم رفرنس بده ندادی، فقط یه متن عیناً همین متن واژه‌هاشو عوض میکنم به اسم خودت آقای داوطلب من که این جنایت انجام داده منتشر میکنم تو سطح اینترنت. استدلالات درسش در همین حده. این یک. دو، این شیخ علی تهرانی که ازش در واقع داری صحبت میکنی خیلی وقت ذیل پرچم انگلیس و اینها داره در واقع خدمت به تعهد میکنه، از این بابت خیالت راحت. این دو. بعد باز استدلالی که دوباره جواب ندادی، چون تو روایت کم آوردی از این بابت خیلی خوشم میاد دیگه، زدی تو جاده خاکی خوشگل، اشکال نداره. شما گفتی در مقام نمیدونم اخبار است و فلان است و فلان است. اولا اخبار نیست، وقتی داره در جواب خوارج این حرفو میزنه در مقام احتجاج نه در مقام اخبار. این سه. حالا الان فرض رو بعدی میگیرم سلمنا جدلا در مقام اخبار است. این روایتش رو میخوای بگیره. خدا هم آیا حکومت فاجر رو تایید کرد؟ روایت رو فرستادم توی گروه. این چه جونید؟ ترجمهش رو بخون. یه عربیش هم واسط نمیخونم چون ترجمه خیلی دوست دارم.
در روایت طولانی از امام صادق منقول است ابراهیم علیه السلام هر چی داشت برداشته و به راه افتاد. پادشاه نیز برای احترام ابراهیم علیه السلام و هیبتی که از او پیدا کرده بود پشت سر ابراهیم به راه افتاد تا چند قدمی او رفت تا او را حالا بدرقه کند و اینها. خدای تبارک و تعالی به ابراهیم علیه السلام وحی کرد گوش کن خوب گوش کن، خدا وحی کرد که بایست و پیش روی پادشاه جباری که تسلط دارد راه مرو و او را جلو منداز. منبع از کافیه که خیلی دوست داری و خودت پشت سرش راه برو و او را بزرگ شمار و محترم بدار زیرا او تسلط و قدرت دارد و به ناچار لابد در روی زمین یک فرمان روایی باشد، چه نیکوکار چه بدکردار. سندش هم خیلی خوبه. علی ابن ابراهیم عن ابی عن حسن ابن محبوب. حالا بیا سندش هم بزن. خدا آیا تایید کرده حکومت فاجر رو؟ این در مقام احتجاج، این هم تاییدش. خدا داره میگه آقا لابد در ناس نمیدونم فلان تا حکومت باید داشته باشن، اصلا این اعصاب واسمون نذاشتیم. ما داریم از روایت استدلال میکنیم، داریم آقا از ثقلین سلام میاریم، شما میری میزنید تو جاده خاکی نامه‌ای که نه اصلش معلومه، منشأش طرف رفته تو انگلیس و فلان و انگار دقیقاً عین این میمونه. من بیام از دشمن شما بر علیه شما دلیل اقامه کنم، کی رو قبول میکنه آخه؟ گفتی آقا خمینی گفته تشریع مخصوص خداست، مگر غیر اینه؟ قانونی که مجلس تصویب میکنه اگر بر مبنای اون تشریع خدا نباشه به چه درد میخوره؟ اصل تشریع از آن خداست، کسی در این شکی نداره. شما میخوای بگی تشریع آن غیر خداست؟ جلال خدا. بعدی اون که میگی شما میتونی اون روایت سیفی که آوردم اون هم استدلالت خیلی قشنگ بود، دوستش داشتم. گفتی که شما میتونی ثابت کنی مخصوص زمان نیست، اینا تو باید ثابت کنی. روایت مطلق، وقتی روایت مطلق میارم یعنی برای همه اعصار. اگر مقیدشو داری تو باید بیاری. آقا امام قیام به سیف یا همین واکنش به همین شمشیر رو محدود به زمان حضور خودش کرده. بسم الله. ببینم آقا استدلال عقلی داریم میاریم، استدلال عقلی امام داریم میاریم، میگه آقا ناچارید حکومت داشته باشید. شما فرض کن ما چقدر روایت داریم که آقا عدم رجوع به طاغوت، چند تا روایت داریم توی این زمینه. داره میگه آقا برای اختلاف پیش میاد برای قضاوت امام معصوم میگه آقا پیش طاغوت نرو. حالا اینجا بعضی میگن قاضی، بعضی میگن حاکم هم میشه، ولی خب حالا اینا میتونیم بحثشو بیشتر بکنیم. ولی امام معصومی که برای قضاوت، برای اختلاف ساده من و شما مرجع معرفی میکنه که آقا برید پیش فلانی، خصوصیات تعیین میکنه، نمیاد برای اصلی که خودش نیست، برای بزرگتر از اون بیاد در واقع مرجع تعیین کنه که آقا چی کار بکنید. شما میگی آره روایات سکون رو که میگه آقا تا قیام نمیدونم سفیانی تا میارید مطرح میکنید. مثلا امام میگه ما خودمون به اهل سنت ایراد میگیریم، میگیم آقا شما چطور میتونید بگید در واقع همون پیامبری که معصوم است و منسوب است خداست، چطور میتونید بگید امام پیامبر برای بعد از خودش هیچ کاری نکرد؟ بعد همین رو خودمون داریم، ما میگیم بعد آره امام رفت به غیبت، نایبی تعیین نکرد، نایب عام که تعیین کرده. در ثانی یا این در واقع بحث همون سیف رو آوردم جواب گفتی باید ثابت کنی که نمیدونم برای کل اصل. وقتی روایت مطلقه چیشو ثابت کنم که برای مثلا در واقع فقط اصل امامی؟ شما باید ثابت کنی. شما باید الان روایت با همین مضمون بیاری طبق اصول حدیثی ها، طبق اصول شما صحبت نمی‌کنم. طبق اصول حدیثی باید مفهوم و معنا و چیز مورد اشاره و مدلول یکی باشه، یعنی اون چیزی که داره بهش اشاره میکنه همون باشه. یعنی باید همین رو بیاری و این من انکر به سیف رو بگه آقا محدود به زمانی که من باشم در جامعه. وقتی مطلقه یعنی مطلقه. بعد شما میگی ثابت کن که مخصوص نیست. من نباید ثابت کنم، شما باید ثابت کنید. اما بعد اون روایات هم جواب بده که گذاشتم توی گروه. بعد شما میگی که نمیدونم شاید اینجوری نباشه، با شاید و فلان اینا که کار درست نمیشه.
منظور قیام سیف، قیام به سیف همون رو گفته آقا با شمشیر واکنش نشون بده. السلام، شما اگه جواب داری از اونایی که جمع شده هر کدوم تونستی جواب بدی من میشنوم دیگه، وقتمون هم داره تموم میشه. خسته نباشید. من مایکم بسته بود. ببینید خسته نباشید. شما یک سری چیزا رو تکرار کردی. گفتم دو تا رو اگه 1000 بار بپرسی من میگم 4 بار، 4 تا. برن او فاجرن لابد للناس، برن او فاجرن رو آوردی تو یک حدیثی، گفتی خداوند متعال هم چنین چیزی رو فرمود. گفتم برن، من حدیث رو درست میدونم، من نمیگم که، من میگم شما بر اساس این میخوای بیای بگی که حکومت تشکیلش برای من جایزه. خب این گفتم یک اخبار از یک واقعیت بیرونی که آقا حکومتی همیشه هست، مردم ناچارن از اینکه یک حکومتی باشه. خب آیا این جواز میشه برای من تشکیل حکومت بدم؟ خب اگه جواز میشه بر اساس این حدیث، خب نعوذ بالله المتعال امام علیه السلام چطور شما جواز حکومت بر رو میگیری، حکومت فاجر رو نمیگیری از جایی؟ خب من میگم جواز نمیشه دیگه. شیخ علی طلانی گفتی خدمت به طاغوت میکنه، خب این ادعا رو سند نیوردی. نامه رو گفتی جعلی بود، خب نامه چون ضد این حکومت، خب نمیشه براش سند باشه، تو اینترنت هست. بعد قضاوت رو گفتی پیش طاغوت نبر، بر اساس این گفتی که وقتی گفته قضاوت رو پیش طاغوت نبر، پس برای این چیز کوچیک گفته، پس حکومت رو هم گفته دیگه. اونجوری من استدلال میکنم برای استنجا حدیث هست، برای چیزای کوچیک حدیث هست که وضو مستحبات استنجا حدیث هست. خب پس به تعدی به زرس قاطع باید برای حکومت باشه. خب کو جواز حکومت کجاه؟ این همه نهی داریم ما در رد قیام، در رد حکومت. بعد گفتید که نائب عام هم که اون نامه 4 امام عصر جلال الله تعالی فرجه شریف به نایب 4 که 6 روز قبل از مرگشه، هیچ حرفی از نیابت نیست. اون نامه من میذارم اصلا در گروه، شاید دارم الان تا بخوام بذارم سرعت تلگرامم کم شد. من دلایل آخوند رو میذارم، این دیگه سند دارش دیگه، مثل اون نامه نیست که باز دیگه آقا تو از کجا در آوردی. اینم آخوند خراسانی هم شما قبول داری. 21 دلیل یا بیشتر، معنا 11 تا دلیل رو گذاشتم اینجا میخونم. ببینید این آخوند خراسانی صاحب کفایه دیگه 140 سال پیش حکومت چیز زندگی میکرد، این که دیگه خودتون قبول دارین. خلاصه نامه آخوند خراسانی بزرگترین مرجع وقت خودش به شاگردش آقای ناینی اول گفتش ما حکومت تشکیل بدیم. آخوند خراسانی سکوت کرد، گفت دلایل تو در تایید حکومت بده، حکومت روحانیت درسته، تو دلایل تو بده. آقای ناینی حرفاشو کامل زد، بعد آخوند خراسانی اومد رد کرد. این دلایل آخوند خراسانیه فقط. خلاصه نامه آخوند خراسانی به شاگردش آقای ناینی در 100 سال پیش درباره مزرات حکومت اسلامی: 1. دیگر ادیان هم ترغیب میشوند حکومت محسب دینی تشکیل دهند و نزاع دینی شکل میگیرد. 2. وقتی روحانیون پا به حکومت بگذارند دیگر نمیتوانند عیوب خود را ببینند و توجیه میکنند و فسادها را نادیده میگیرند. 3. مسند روحانیت مسند مبارزه با فساد است و مسند حاکمان همواره توأم با فساد. با این کار هم مسند مبارزه با فساد را از دست می‌دهیم و هم روحانیت را مفسد می‌کنیم. وای به روزی که بگندد نمک. حتی اگر فاسد نشویم همه مفاسد را به گردن روحانیت می‌نویسند و دین نابود می‌شود. این نامه رو فیلتر شکن بزنی از اینترنت می‌تونید بگیرید. 4. علم حکومتداری و سیاست یک علم و فن است و روحانیان از این علم حداقل تا الان کاملا تویی هستند. ورود بدون علم و تجربه و فن به این حوزه بدون طی مراحل آن باعث آبروریزی برای روحانیون می‌شود. صرف اینکه روحانیون انسان‌های خوبی هستند که دلیل نمی‌شود هر علم و هر فنی را بلد باشند. 5. آمال و آرزوی ما تبعیت حکومت از دین است، در حالی که اگر حکومت را در دست گیریم به تبعیت دین از حکومت دچار خواهیم شد. 6. چون مردم ما را نایبان امام عصر جلال الله تعالی فرجه شریف می‌دانند، انتظار دارند حکومت دینی هم همان شرایط را ایجاد کند. وقتی نتوانیم در آن سطح عدالت را برقرار کنیم، نسبت به امام زمان و جلال الله تعالی فرجه شریف و دین سوء عقیده می‌شوند. 7. اکنون که مناسب حکومت نداریم این همه اختلاف نظر وجود دارد. اگر به حکومت برسیم این اختلاف نظر باعث چند پارگی دین و ایجاد فرقه‌های جدید و آسیب به دین می‌شود. 8. ما فقط سواد فقهی داریم و چون فقیه خوبی هستیم که تازه همه ابواب فقه را هم نمی‌دانیم، دلیل نمی‌شود که به علوم دیگر مانند مدیریت و غیره هم تسلط داشته باشیم. علم فقه یک علم است با مسائل خودش و ربطی به اداره جامعه و مسائل آن ندارد. 9. اسلام را در طول چندین قرن حکومت اسلامی نگاه نداشته است، بلکه حوزه‌های علمیه نگاه داشتند. البته اینا ادعای خودشو، من ادعای من نیست، شما میتونین میخونین دیگه، من این نامه رو گذاشتم. 10. اکنون که دست ما به حکومت نرسیده است، اطرافیان ما چه کارها که نمی‌کنند. وای به روزی که دستمان به حکومت برسد، بستگان ما در صورت حکومت از موقعیت استفاده خواهند کرد و باعث آبروریزی برای مرجعیت و دین اسلام خواهند شد و مردم آنها را به پای ما می‌نویسند. 11. کسانی که مناصب حکومتی را در اختیار دارند، فریبکاری و ناراستی و دروغگویی از لوازم اولیه کار و شغل خود می‌دانند.
و شاید هم در پاره‌ای از موارد امور آنها بدون دروغ نمی‌گذرد، زیرا محتمل است که در پاره‌ای جاها به دلایل مصالح مهمتری دروغ گفتن برای آنها مجاز باشد. اما به همین دلیل که اشغال این مناصب با پرهیز از دروغ منافات دارد، خوب و بد و درست و نادرستش به کنار، علمای دین باید از این مناصب پرهیز کنند، زیرا اگر بخواهند پایبند راستی و صداقت باشند امورشان نمی‌گذرد و اگر هم بخواهند مثل بقیه سیاستمداران هر جا که صلاح دیدن دروغ بگویند، این کار دو خطر بزرگ دارد. یکی این که خورده خورده قبح دروغ در نظرشان از بین می‌رود و تقلید آنان به صداقت در موارد دیگر متزلزل می‌شود و این امر گرچه برای همه بد است ولی برای عالم دین از همه بدتر و خطرناکتر است. دیگر اینکه عامه مردم وقتی ببینند علمای دین با هر عذری ولو موجه در موارد متعدد دروغ میگویند، کم کم این شبهه برایشان پیش میآید که پس نکند در موارد دیگر از جمله در احکام الهی و اعتقادات دینی و مذهبی نیز علمای دین به دلیل عذرهای ولو موجه دروغ میگویند و آنگاه ایجاد چنین تصوری در اذهان عامه مردم بسیار خطرناک است و بالمعال موجب بی‌اعتقادی آنان به مبادی و آداب دینی خواهد شد. از کتاب دیدگاه‌های آخوند خراسانی و شاگردانش نوشته آقای علی اکبر سبوت، فصل اول صفحه 18 به بعد دلایل دیگر علما رو من قرار میدم. آقای بهجت، آقای خویی و آقای بروجردی اینا با حکومت اسلامی موافق نبودن. من اسنادش رو الان میذارم، باز فردا نگین اون مثلا مثل اون نامه است، اینا که دیگه خودتون هم قبول دارین. علمایی بودن که مورد تایید بودن، مثلا حائری عالمی بود که بنیانگذار حوزه علمی قم بود. من احادیث خودم رو خیلیاشو نذاشتم، متاسفانه وقت نشد. بعد ببینید دیدگاه آقای بروجردی رو من الان، بعد آقای خویی الان در گروه قرار میدم. اگه تعلل میکنم به خاطر اینکه تلگرام من سرعتش یه خورده آمده پایین، به خاطر اینه، معذرت میخوام. خب قرار دادم الان میخونمش. ببینید اینا حرفای من نیست، همش مستنده. ببینین نظر ابوالقاسم خویی درباره انقلاب خمینی. فرج الله قاسمی عضو هیئت علمی دانشگاه شهید بهشتی درباره ملاقات آقای خویی با فرح پهلوی میگوید ملاقات فرح با مرحوم سید خویی بدون اطلاع قبلی بود و زمانی که به آقای خویی خبر دادند که فرح قصد ملاقات با ایشان را دارد، ایشان به سرعت نجف را ترک می‌کند و به کوفه می‌رود. مؤلف در ادامه تصریح می‌کند مرحوم خویی به تغییر رژیم و انقلاب قائل نبود، بلکه بیشتر به اصلاح و سفارش به مقامات دولتی نظر داشته است. از کتاب ساختار سیاسی اجتماعی شیعیان عراق صفحه 190 و 191 دیدگاه آقای بروجردی درباره تشکیل حکومت اسلامی یا قیام علیه دولت باطل. وقتی نواب صفوی و یارانش برای دیدار خدمت آیت الله بروجردی رسیدند، آنها را نپذیرفت و از دیدار آنان امتناع کرد و در پاسخ آنها فرمود اشکال بزرگ این امر در اینجاست که شاه با اسلحه و توپ و تفنگ به جان مردم میافتد. با این اسلحه میشود مقابله کرد، ولی اگر شما به جای او نشستید، اسلحه شما ایمان و عقاید مردم است که به جان مردم میاندازید. با این اسلحه نمیتوان به راحتی مقابله کرد و لذا دین و ایمان مردم به بازی گرفته میشود. از کتاب خاطرات سیاسی اجتماعی دکتر صادق طباطبایی جلد 1 صفحه 27. ببینید اینا علمای بزرگی به ادعای خودتون بودن، قبولشون دارین. اینا هم قبول نداشتن حکومت تشکیل حکومت اسلامی در عصر غیبت. و خب جواب منو بدین، بگین این علما دروغ گفتن به اهل بیت علیهم السلام نعوذ بالله المتعالی، نفهمیدن، دلیلش چی بود؟ تمام. خب تمام. همین که شما قادر نیستی از کتاب خود آخوند خراسانی چیز بیاری، دلیل بیاری، همین برات کافیه. این متنی که داری میخونی بنده خدا معلومه متنش امروزیه. شما اصلا هر کسی که داره این صدا رو گوش میکنه، آقای سبود یه کمونیستی بوده از فامیلای آقا بزرگ تهرانی، شاگرد آخوند خراسانی. و من بیام کتاب خود آخوند خراسانی رو ول کنم تا حاشیه مکاسب میاد حکومت تشکیل حکومت رو تایید، بعد بیام حرف ثبوت رو قبول کنم. شما اصلا هر کسی که داره این پویترت رو گوش میکنه یه نمونه از متون آخوند خراسانی رو بره بخونه،
همون که بخونه بعد بذاره کنار این نامه. آیا این لحن آخوند خراسانیه یا نوشته یه کمونیستی مثل آقای علی اکبر صبحی. دوم درباره این استایل گذاشته گفتم همین که از روایت ثقلین زدی بیرون، خب همین برات کافیه، همه میفهمن چه خبره. اما من میرم سراغ به اصطلاح جوابهایی که دادی. شما گفتی از اون برن افاجر چجوری تشکیل حکومت در واقع بر رو گرفتی، چرا فاجر رو نگرفتی؟ این اصلا نظره، عقل اینو حکم میکنه. ولی چجوری گرفتم؟ اینجوری گرفتم. حالا گوش کن. از همون جایی که امام نهی میکنه از رجوع به سلطان طاغوت در کنار همون قاضی طاغوت. خب روایت الان میذارم توی گروه. مقبوله عمر ابن حنظله. عمر ابن حنظله میگه ان رجلا من اصحابنا بینهما منازعه فی الدین او میراث فتها کما الی سلطان لسلطان و الی قضات. میگه در واقع رجوع کردم به سلطان و قاضی. ایو هل ذالک قال، ایو میگه اون حلاله. قال من تهاکم الیهم فی حق او باطل فانما تهاکم الی طاغوت. شما یعنی یا باید حکومت بر تشکیل بدی یا رجوع کنی به طاغوت در مسائل اختلافی. از اینجا گرفتم که باید حکومت بر تشکیل داد. شما دیگه حرف خدا رو هم داری رد میگی آقا نمیدونم ناظر بدم این قضیه چیه. یعنی تو داره میگه آقا باید حکومت باشد، حالا رجوع به طاغوت نکن. خب چاره من چیه جز تشکیل حکومت بر؟ چاره من چیه؟ من اول بحث گفتم با منی که داری صحبت میکنی باید با مبانی من صحبت، طبق مبانی من بیای من به تناقض برسونی. من صرفا قائل به تشکیل حکومت فقها نیستم. فقها نسبت به بقیه بله در تقدم قرار دارن، ولی حکومت غیر طاغوت شیعی که توسط فقهای عادل تشکیل بشه میتونه توسط عادلین ثقه از شیعیان تشکیل بشه که در کنارشون علمایی دارن در واقع بر کارشون نظارت میکنن. میتونه اینجوری باشه. این آخوند خراسانی که ازش میاری، آخوند خراسانی خودش از سردمداران و رهبران نهضت مشروطه بوده. چیز در واقع کلام معصومین رو نفهمیده دیگه، رفته فعالیت سیاسی کرده، نه دنبال تشکیل شورایی بوده همین آخوند خراسانی که بر قوانین مجلس نظارت کنن. یعنی دنبال تشکیل یک حکومتی بوده. علامه مجلسی رو شما برو سیرش رو نگاه کن، خطبه هایی که در تایید و در اصلا مدح صفویه گفته برو نگاه کن. 7 سال 8 سال شیخ الاسلام صفویه بوده، برو نگاه کن ببین چه خطبه هایی در متن اینها خونده. ما بیایم بگیم مثلا طاغوت طبق نظر شما صفویه هم میشه طاغوت دیگه، ما بیایم بگیم طاغوت رو اینجوری متن کردی، اصلا در شأن علامه مجلسی این رو میتونی بگی شما؟ الان روایت رو میفرستم تو گروه. روایت مقبوله عمر بن حنظله که میگه به سلطان در واقع طاغوت و به قاضی طاغوت رجوع نکن. خب چاره چیه؟ طبق نظر شما همه طاغوتن چون در عصر غیبت حکومت تشکیل دادن. خب قضیهش چی میشه؟ بفرمایید. الان میخوای چی جواب بدی؟ که بس ادامهش میره برای انشاءالله جلسه بعد. یه وقتمون تموم شده. چون در روایت جوابی نداری، روایت صحیحه. در آقا باز پریدی وسط حرف من. ببین همین پریدن وسط حرف نشون میده که از جاست تکون خوردی یه خورده. من نمیخوام الفاظ دیگه استفاده کنم. خودت با اول جلسه تاکید میکنی وسط بحث نپره. وسط من باید حرفم تموم شه، خودت سریع حداقل 5 6 بار که اینجوری میپری وسط بحث. خب بذار حرفمون تموم بشه. شما گفتی آقا چجوری در واقع حکومت بر رو برداشت کردی؟ من گفتم اول اینکه این مطلقه، دوباره از طرف خدا هم هست. شما دیگه اون در واقع اشکال نمیتونی بکنی. امام معصوم آیا قائل به این شده که مثلا شما حکومت فاجر تشکیل بدین؟ روایت داره آقا به طاغوت رجوع نکن در سلطان و در قاضی. در این دوتا به طاغوت رجوع نکن. اگر یا من باید یا معصوم باید گفته باشه که حکومتی تشکیل بده
یا باید این معیار باشه که حکومتی باشه در اصل غیبت غیر طاغوت که من رجوع کنم بهش، یا همشون طاغوت هم به گفته شما، چون توی در واقع اصل غیبت حکومت تشکیل دادن. امام هم میگه به هیچ کدوم این دو تا رجوع نکن. خب تکلیف چیه؟ حتی اگر، چون اکثر روایت تو این زمینه برای اینه که به قاضی رجوع نکن، به قاضی طاغوت، ولی چند روایت هم مشکل داریم که در قاضی و سلطان رو با هم آورده. من نیست، با مسئول اجرای این مباحثه است. من عزیزم بس دیگه کشتینمون اینقدر بس. من چیز جدید ندادم، من چیزی دادم که به شما بله. گفتی از کجا گرفتی، شما گفتی از کجا گرفتی، این موضوع رو من دادم که از کجا گرفتم. تمام. نه شما مقبوله رو الان مطرح کردی، من جواب ندادم. خب حالا جلسه بعد کی باشه، چقدر باشه؟ من گفتم من فقط آخر هفته ها میتونم باشم دیگه، مثلا هم بهتون گفته بودم. من دوشنبه میتونی؟ دوشنبه الان امروز شنبه دیگه، دوشنبه میتونی؟ دوشنبه که آخر هفته دوستان، آخر هفته. حالا زمان شما قول عامو از ما بگی، زمان دقیقی تو پیوی هم میکنیم ان شاء الله. بذارید نظرات عزیزا رو بشنویم. 2 ساعت لطف کردن، نشستن، رفقا نظر بدن. حاضرین باش. اگه کسی از منم پرسش داره من در خدمت هستم. بله، اول فرمایشات آقای صادقی عزیز رو بشنویم، بعد سراغ رفقا میریم. بفرمایید. بله، هر عزیز تعارف نخونیم دیگه، صحبت رو بیاد بالا مودش نمید نفری 1-2 دقیقه. سلام. و علیکم السلام. بفرمایید. به نظرم سخنان جناب آقای داوطلب مرگ خوب بودش. شما اگه بخوایم یه سری قسمت‌های حدیث رو نادیده بگیریم، داریم به میل خودمون عمل میکنیم. اینطوری هر کی هر جا بخواد میتونه نادیده بگیره. این یکی میگه خب باشه اینا نادیده میگم، یکی میگه پس من نماز رو بعد نادیده میگیرم. اگه بخوام بیام بهش قید زمان بدیم، در حالی که قید زمان تو حدیث اون قید وجود نداره، یکی هم میگه خب بس حجاب واسه الان نیستش، من قید زمان میدم. اینا این احادیث رو میگه مثلا حالا حجاب تو قرآن هست، یه چیزی که جزئیاتش تو قرآن نیستش، مثلا تعداد رکعت‌های نماز، میگه خب اینا واسه اون موقع بوده، من قید زمان میدم. به همین آسونی ایشون قید زمان دادن اینا که بگیم این احادیث فقط واسه اون موقع بوده الان نیست، هر قسمت‌های دیگه از تشیع میشه. مثلا اون یکی دیگه میگه سینه زنی خب واسه اون موقع بوده، قید زمان میدی، همینطوری میشه. من نظرم همین. متشکریم عزیز من یه عزیز. چیزی بگم. بفرمایید. خب جناب توسعه فردی، اول اینکه من کجا بخشی از روایت رو نادیده گرفتم، اون روایتی که درباره زید بود ایشون فرستاد، من بعدش گفتم دست درد نکنه که فرستادی، معیار چی دادی به ما؟ معیار کسی که میتونه قیام کنه دادی. آخرش هم وقتی امام داره در واقع خروج سفیانی رو اشاره میکنه برای علامت ظهور، این خودش یه قرینه است برای اینکه این حدیث درباره کسایی که ادعای مهدویت میکنن. حالا بقیه موارد قید زمان هم که خدا رو شکر ایشون داشت میزد، این که میگفت شما قید ثابت کنید برای من قید زمان زدم. شما خودتون که شما خودتون گفتین احادیث واسه امام صادق من گفتم زمینه تاریخی چی رو نگاه کن، صدور حدیث رو نگاه کن، نگفتم مخصوص اون زمانه، برای همیشه است. اون روایتی که میاد، بله هر کسی تا ابدالدهر، تا اون روز قیام امام زمان، هر کسی بخواد در واقع ادعای مهدویت بکنه باطل. بله من دارم میگم ناظر بر اونه، نه ناظر بر اون چیزی که شما میگی. من نگفتم مخصوص اون زمانه. ولی متن حدیث مشخصه، باز نمیشه چیزی بر